چه می‌دونم یه روزی نون می‌فروختیم، یه روزی تابلو می‌فروختیم، یه روزی اصلا می‌فروختیم خودش جدیده برام، میدونی؟ چون من اون موقع اصلا به فروختنش فکر نمی‌کردم، این که چه کار کولیه مثلا چند نفر راه بندازیم. آره راه بندازیم، فضا هم می‌طلبید دیگه، کسی این کار نمی‌کرد جا مونده بود. تازه من که حس آب گل داشتم، حس می‌کردم من که دبیرستان و راهنمایی داشتم می‌ساختم. این کارو می‌کردم. به کورنر علیرضا اسکندری خوش اومدی. صداگرافی، بغچه، وان استودیو، بچه جدید دستیار. کدوم اینا تو رو ساختن؟ تو کدوم اینا رو ساختی؟ علیرضا کارهای مختلفی رو انداخته و سراغ موضوعات بعدی رفته. این پریدن از این ایده به این ایده از کجا می اومده؟ من هر کدومشون برام یه تیکه از وجودم، یه تیکه از معنایی که دنبالش بودم رو داشت نمایش میداده، حداقل تو اون برهه زمانی که من درگیرش بودم. توی این گفتگو با هم در مورد پیدا کردن ایده ها، جزئیاتیه که برای آدما معمولا کم ارزشه. اون سیگنالا رو همه میدیدن، اون خاطره شنیداری رو همه میدیدن، اون صف نونوایی رو میدیدن. برای من جذاب بود. اینطوری بودم که من رفتم به یه سری آدم دیگه توضیح دادم که بیان برای شما هم جذاب بشه. توسعه دادنشون به مسائل مختلف زندگی، مثل یه تابع مثلا نمیدونم چی سی پلاس پلاس نگاه می‌کردم که این بعد این کارو بکنه، ریترنش بعد این باشه، ورودیاش ایناست. اگه مثلا اینجا این اتفاق افتاده، این به معنی مثلا ران تایم اروره. آدم‌های تاثیرگذاری که توی شکل‌گیری کارهاش و زندگیش موثر بودن صحبت کردیم. به نظر من این شانسه که تو در زمره آدم‌های دور و بر بیشتر آدم‌های خوش‌ذات باشن تا بدذات. خوش‌ذات و بدذات رو نمیدونم تعریف دقیقاً چیه. در مورد این که یک جایی به بعد چطور متمرکزتر شده، چطور تونسته از تجربه زیستش برای تاثیرگذاری استفاده کنه گپ زدیم. مثلا یکی از دریمای من اینه که بعد از مردنم آدم تاثیرگذاری باشم، رد پام بمونم. میخوای بمیری ولی نمیری. اون زندگی صحنه یکتای هنرمندی ماست و دوست دارم. اگر این موضوعات براتون جذابه، دعوتتون میکنم که توی این برنامه همراه من باشید. قبل از شروع گفتگو پیشنهاد میکنم یه نگاهی به کپشن بندازی و تمام پلتفرمامون هم دنبال کنی. اینطوری با هم در ارتباط میمونیم. یه چیز جذابی که تو وجود تو من جذب خودش کرده، این خستگی ناپذیر بودنته. بیزنس های مختلف، حوزه های مختلف، کارهای جذاب و تاثیرگذار باحال. صداگرافی، بعد بغچه، وان استودیو، الان این بچه جدید دستیار اگر اشتباه نکنم. کدوم اینا تو رو ساختن؟ تو کدوم اینا رو ساختی؟ راستش یه مقدار زیادی دیدن نتیجهش به شخص من به تنهایی مرتبط نمیشه. انکار ناپذیره که خب شروع کردن یه سری از اینا کار من بوده و ولی ادامه دادنش، دیولپ شدنش، اون نسخه‌ای که ازش میبینن آدما و شروع میکنن تازه در موردش حرف زدن، نتیجه کار جمعیه، نتیجه کار شخصی نیست. ولی شاید بخوایم مثلا تک به تک نگاه بهشون بکنیم، من هر کدومشون برام یه تیکه از وجودم، یه تیکه از معنایی که دنبالش بودم رو داشته نمایش میداده، حداقل تو اون برهه زمانی که من درگیرش بودم. و هر کدومشون به نوعی یه جوری یه چیش میگن یه کرمی بوده که من می‌خواستم بریزم و بهونه‌ای بوده برای اون کرم ریختن. یه کوچولو عقب‌تر از صداگرافی شاید من درگیر بیزنسی بودم به اسم آواسنج. فکر کنم دیده باشیش. فکر کنم سخنرانی داشتی در موردش. من اون موقع دبیرستان بودم و صحبت من در واقع توی تدکس بود که آشنایی ما از اونجا بود. ما روی نیدی تمرکز کرده بودیم، اونم آموزش موسیقی بود که رفت و مقام خوارزمی و این داستانا، جشنواره خوارزمی شرکت کرد و خیلی از نظر شخصی برای من اتفاق مهم و بزرگی بود و من برنامه‌نویسی یاد گرفتم اونجا خیلی جدی تو دوران دبیرستان، تو 2-3 سالی که من درگیر این پروژه بودم. داستانش هم داستان تکراریه. من به جای عربی شروع کردم برنامه‌نویسی یاد گرفتن و امیدواری من بر این بود که هی از یه جایی به بعد هی مسیر تنگ و تنگتر شد، راهی جز این که اون کاری که دارم میکنم و موفق کنم وجود نداشت برام. استپ بعدی این بود که من توی مغازه معرق فروشی کار نجاری و معرق انجام میدادم. توی تابستونای سالهای قبلش راهنمایی بودم. خب اونجا یه استاد خیلی خوبی داشتم، سهیل مالکی، مغازه‌شون هم هنوز هست. ایشون خیلی نسبت‌های مختلف قاب و
نمایش دادن چیزهای مختلف و خیلی دقیق به من توضیح میداد. مثلا اینکه این قاب بعد 50/70 باشه به این دلیل، یا این نوشته تو این قاب 90 باشه، این مارجیناش، پدینگاش، حالا من به تعبیر وب میگم، این چه شکلی باید باشه، بسته بندیش باید چه جوری باشه، ارسال باید چه جوری باشه، اگه هدیه است باید چه شکلی باشه. و یه بازی هم توی یه مغازه صحافی کار میکردم نزدیک خونمون. این همش به شرط این بود که من 20 بگیرم، بابام اجازه بده من تابستونا کار کنم. چه دغدغه‌ای داشتی که بخوای بری کار کنی؟ دوست داشتم. یعنی چه دوست داشتی؟ نمیدونم، چیز دیگه ای نبود که اونقدر بهش توجه نشون بدم. بچه که بودم خب فوتبال بازی میکردم توی کوچه و اینا، ولی هی بزرگتر که شدم دیدم دغدغه‌هام داره عوض میشه. بازی کامپیوتری اون موقع خیلی جدی بود. آدم‌ها مثلا چون جی تی ای بازی میکردن و اینا، باز اونم منو خیلی درگیر نمیکرد. و بیشتر هم کامپیوتر و اون فضایه و خب طبیعتاً محیط هم خیلی تاثیرگذاره. من اون موقع با یکی از دوستام تو دبیرستانم یه سری کارهای همینطوری فوق برنامه می‌کردیم. یه وبسایتی داشتیم به اسم پیسیفا، pcfa.center.ir، هنوزم هست. پیسیش که پیسی، فاشم از فارسی می اومد. اون موقع اسم گذاری اینطوری معروف بود، مثلا پیسی دانلود، نرم افزار توش می‌ریختید؟ نه، اونجا کار مختلف می‌کردیم ولی بیشترش خبری بود، شبیه دیجیاتو و زومیت و نارنجی و اینا، ولی اون موقع خب فقط نارنجی بود. خدا رحمتش کنه. آره واقعا. ما کار مختلف می‌کردیم، مثلا سی دی ویندوز رایت می‌کردیم، می‌فروختیم، نمیدونم فلش به مزایده می‌ذاشتیم. موقع فلش خیلی چیز مثلا کمیاب و عجیبی بود. مزایده می‌ذاشتیم تو مدرسه، بعد بچه‌ها رو انگیج می‌کردیم که برن وبسایت رو بخونن، بعد نویسنده جذب کرده بودیم از بچه‌ها، بهشون یاد میدادیم، کار مختلف. همه اینا انگار با هم دیگه جمع شده بود که رسید به اینکه من مدت طولانی اون سیگنال‌های صدا رو تو هواسنج می‌دیدم، اون قابا رو توی مغازه دیده بودم، توی اون مغازه صحافیه یه کارهای از جنس وب و اینا یاد گرفته بودم و تو دبیرستانم خب اینا هی کامل‌تر شده بود. وبلاگ اون موقع خیلی جدی بود. من HTML CSS شروع کردم یاد گرفتن که یه کوچولو بتونم اون قالبای بلاک‌فا و اینا رو عوض بکنم. تا اینکه یکی از دوستای من به اسم کوثر که الان کاناداست، کوثر موحدی، یادمه. آره اونم تو سال بعد 2 سال بعدش تو تدکس. 2 سال بعدش آره. تدکس 2014 اومد صحبت کرد. اصلا در مورد صداگرافی صحبت کرد. دقیقاً. حالا جالبه، ما یه دوست مشترکی داریم، یاسمن، که شما میشناسینش. متین. بله. یاسمن ایرانه؟ نه فکر کنم. توی تدکس سال بعد یاسمن کوثر رو من معرفی کرد، گفت این دوست منه، با شما باشه که تنها نباشه. ما هم 4-5 نفر بودیم با هم دیگه نشستیم یه جایی. بعد کوثر خب هم دانشگاهی من بود، هنوز من دانشجو نشده بودم ولی اون دانشگاه تهران درس میخوند و اینطوری شد که ما اونجا با هم دیگه ارتباطمون جدی‌تر شد و با هم دوست شدیم و روزای اول دانشگاه بود، تقریبا 4 و 5 مهر بود که ما با هم داشتیم در مورد ایده‌های مختلف حرف می‌زدیم و من یه پروژه‌ای رو دیده بودم به اسم DNA 11 که این میومد آزمایش دی ان ای رو چاپ می‌کرد. آزمایش دی ان ای چیز ستون رنگی رنگیه که نشون میده مثلا مریضی‌ها چه شکلی هستن، نمیدونم مثلا ژن، اگه مثلا تو موهات فره من موهام صافه، این توی اونجا مشخصه. و بهش گفتم اینو دیدی چه باحاله، مثلا تابلو یونیک چاپ میکنه و اینا، بیا ما این کارو بکنیم، آزمایش بگیریم از آدم و اینا. بعد اون گفتش که خب چرا با صدا این کار نکنیم، مثلا من به تو زنگ میزنم. بک‌گراند تو رو میدونست؟ آره میدونست. اگه من مثلا من تو زنگ میزنم، شماره هم نشناسی، بالاخره دو کلام با هم حرف بزنی، از بین اون همه آدمی که تو میشناسی میفهمی منم. این مکالمه ما اینجا تموم شد. حتی یادم تو کتابخونه دانشگاه تهران، کتابخونه فنی بودیم که ایش میگفتن کف. ما از اونجا رفتیم بیرون، ما هفته بعدش همدیگر دیدیم. من یه دونه تابلوی صداگرافی آماده کرده بودم با همون در واقع حالت MVP که یه سیگنال صدا روش بود، هنوزم دارمش تابلو رو. سیگنال هم همین دوست دارم بود، یعنی بدون هیچ فکری هم تونم گفتم دوست دارم. اینو چاپش کردم یه رنگ سبز از آدیشن، اسکرین شات گرفتم، بردم فتوشاپ قسمت‌های چیزشو حذف کردم، اینو پرینت کردم و بردم پیش کوثر، گفتم بیا این ایدت من به دنیا آوردمش. بعد با یه نگاه یک کوچولو به یکم جوان‌ترم بودم، خب طبیعتا یه نگاه منیتی هم بهش داشتم، دیدم که اینو ببین حال کن. کیو آر کد هم پایینش گذاشته بودی؟ نه هنوز کیو آر کد نداشتیم، خیلی ایده خام بود هنوز. اونم دید و خیلی ناراحت شد اول، گفت این ایده من بود و این داستانا این چه وضعشه فلان اینا. گفتم نه من منظورم نبود، بیا با هم دیگه اینو بسازیم. اینجا اتفاق اصلی اون ساختن اون
تیم ورک در واقع ایجاد شد و ما تونستیم با هم دیگه صداگرافی رو بسازیم. اون موقع من همین هفته اول دوم دانشگاه بود، ماه 4 بود که داشتم توی راهنما کار میکردم و اصلا من 3 ماه قبل از دانشگاه شروع شد داشتم تو راهنما کار میکردم. در این حالم یه دفتر کوچیکی یه جایی گرفته بودیم تو خیابون بهار. همه چی اینطوری دست به دست هم داد که بتونیم این پروژه رو پیش ببریم. طول کشید واقعا ساختنش، با بودجه خیلی کمی هم ساختیمش، اما پول خیلی خوبی ازش در آوردیم. حالا سرنوشتش بعدن خیلی به جای خوبی نرسید، اما شروع خیلی خوبی بود بر ما، چون من تازه اونجا یه سری چیزای بیزنسی رو داشتم تجربه می‌کردم. ولی میخوام اینو بگم که حالا تو این کیس صداگرافی این مقدمه طولانی رو گفتم که بگم اون کانکتینگ داتس اتفاق افتاده بود. یعنی من داشتم تابلو رو میدیدم، اون سیگنال رو هر روز میدیدم، ولی داشتم ازش به عنوان سیگنال پروسسینگ برداشت ریاضی میکردم، نه برداشت ویژوال. با پرینت و عملیات مثلا تابلو و اینا تو اون مغازه صحافی آشنا بودم، با وبسایت و اینا هم آشنا بودم. کوثر هم همینطور، اونم از یه بک‌گراند دیگه هنری اومده بود و یه سری چیزای دیگه میدونست که من نمیدونستم، از رنگ و نمیدونم ترکیب و کانتنت و چیزایی که روی این سوار کنیم، ایده‌ای که به آدما بدیم، محتوا فلان فلان. و این دو تا کنار هم دیگه جمع شد به علاوه اون تجربه ها و شد یه محصولی که شاید در نگاه خیلی‌ها اون محصول خیلی آسون و ساده باشه، ولی گیر میندازه. ولی ایده انقلابی بود. انقلابی که حالا نمیشه گفت، ولی چرا انقلابی بود؟ چون من همون موقع که صداگرافی رو دیدم شروع کردم سرچ کردن که ببینم چه چیزهایی باش دارن انجام میدن. 1 سال بعدش، 2 سال بعدش یه فستیوالی رو تو آلمان دیدم، تو برلین، برای موسیقی الکترونیک بود که اونها ورداشته بودن پوستراشون رو با همچین ایده‌ای که ویو صدا بیاد بره روی اون و تو بری اسکن کنی و ببینی تازه کانتنت چیه انجام داده بودن. و بعد کلی جایزه گرفته بود، جایزه خلاقیت گرفته بود که واو عجب کمپینی طراحی کردن. و تازه هنوز مثلا اون فضای استارتاپی ایران هم به تکاپو نیفتاده بود، در حال اتفاق افتادن بود. نشون به اونشون که مثلا اسنپی نبود هنوز، یا مثلا دیجیکالا تازه مثلا 93 94 دیگه. آره. چیزی که داریم در موردش صحبت می‌کنیم. دیجیکالا تازه داشت به سمت پاپ شدن و به سمت مثلا اینکه به آدمای دیگه سرویس بده و اینا میره. ولی خب مثلا ما یه تجربیات جالبی داشتیم. حالا بیزنسیش هم بخوام بگم، قسمت خلاقیت و داستانای ساخته شدنش به یه طرف، داستانای بیزنسیش به نظرم جذاب‌تر هم هست. بعد یه چیزی الان من یه چیزی هم تو ذهنم اومد. شما بعد از چند وقت چند تا محصول دیگه هم غیر از تابلوها اضافه کردید. آره، تیشرت و ماگ و چیزای دیگه اضافه کردیم. چند تا اتفاق خوب افتاد. بی تو بی شروع کردیم به دیجیکالا فروختن که خب دردسرای خودش رو داشت. ما اولی مارکت پلیس های ایرانی بودیم تو دیجیکالا و مثلا مسائل قیمت گذاری اونجا خیلی شدید بود. دیجیکالا از ما نقد می‌خرید، بعد خودش قیمت گذاری می‌کرد. بعد آدما می‌رفتن تابلوی رو اونجا می‌دیدن، تو سایت خودمون می‌دیدن، قیمت‌ها رو نمی‌فهمیدن. و 1-2 تا سفارش سازمانی خیلی بزرگ داشتیم، چند تا ایونت مختلف رفتیم. ما برداشتی که 2 تایی شخصی کردیم از این ماجرا، خیلی چیزای بزرگی یاد گرفتیم واقعا، ولی بزرگترین برداشتمون این بود که یه اعتماد به نفس شخصی پیدا کردیم در وهله اول از اینکه میتونیم یه سری کارو بکنیم end to end و فرآیندسازی و تیم سازی و این داستانا. و بعد از اونم اینکه یه چرخه از کار کردن به شکل اینکه خودت کمتر درگیرش باشی و خودش اتوماتیک سری کار رو بکنه رو یاد گرفتیم. همون بیشتر هم میشه گفت فرآیندسازی که خب برای من جدید بود. یه کوچولوام ذهن من مهندسی تر از کوثر بود. خب من بیشتر انگیج شدم. راحت سیستم میتونستی کنی. دقیقاً. و بعدش هم باقی موند و من درگیر بقچه شدم. کوثر اونو ادامه داد که خیلی بهتر از من اونو پیش برد. از ابعاد مختلف خیلی بزرگ شد و ما این وسط در واقع واگذاری اشتباه داشتیم. می‌خواستیم، جفتمون خسته شده بودیم، می‌خواستیم تایممون رو آزاد کنیم و سعی کردیم قسمت مدیریتیش رو واگذار کنیم و خودمون به صورت سهامدار بمونیم با چیزایی که دیده بودیم و شنیده بودیم و نمی‌دونستیم چه جوری باید انجامش بدیم. خیلی خوب پیش نرفت که بعد از چند وقت هم یه عالمه رقیب براش اومد. مثلا آوانگاره اومد که رو دستبند چاپ می‌کرد، هنوزم هست، مغازه داره، کارشون هم خیلی خوبه و بیزنس‌های دیگه اومدن و ما هم دیگه آروم آروم کارو تیک اوور کردیم و جمعش کردیم.
اما کوثر رفت از ایران، یکی دیگه دوستای دبیرستان منم رفت که حالا به نظرم نتورک اینجا خیلی چیز جالبیه. اونم توی کانادا ایده صداگرافی رو اجرا کرده بود. موازی یا بعد از اینکه رفت؟ نه تقریبا نمیشه گفت موازی، ولی خب خیلی دور از همدیگه در اطلاع همدیگه بودیم. به واسطه دوستی ما با همدیگه در ارتباط گرفتیم. اسم اون دوستم کیارش و خیلی اتفاقی فرض کن که این دوست من از دبیرستان، کوثر هم از مثلا فضای دانشگاه و تدکس و اینا، اونجا با هم دیگه آشنا شدن و ما ستایی دوباره اون بیزینس رو توی کانادا و آمریکا رو انداختیم که خورد در واقع به دوران همین کووید و یه مقداری فضایی که اونجا حاکم بود برای چاپ و پرینت و این داستانا متفاوت بود و باعث شد که ما فیل کنیم. حالا فیل هم به معنی این که واقعا انگیزه کافی برای ادامه دادنش نداشتیم. یه کوچولو هم خودمون بزرگتر شده بودیم، به نظر اون بیزنس یه مقداری مثلا میتونستیم کارهای دیگه بکنیم و اونام دغدغه‌هاشون نسبت به دغدغه‌ای که من داشتم دغدغه مهمتری بود به نظر من. یعنی من اینجا دغدغه‌های حیاتی کمتری داشتم تا اونا جفتشون ساکن اونجا بودن و کار اصلیه محسوب میشد براشون، ولی تو اینور بیزنس‌های دیگه‌ت سر پا بود، داشتیش پیش میرفتی و اون پروژه موازیت بوده تقریبا. آره، ولی اونا هم مثلا یه سری دغدغه‌های مهاجرتی جدی داشتن که من ترجیح دادم یه مقداری صادقانه فضا رو یه کاری کنیم که اونا بتونن کارو پیش ببرن، که بعدش هم میگم خیلی کووید برای اون فیزیکال گودزای اونجا خیلی طول کشید. حالا شاید تجربه جالبی باشه برای کسایی که دوست دارن مثلا یه کاری رو اونور دنیا انجام بدن و میگه که حیف، مثلا خیلی حیف نه، من مارکت ایران خیلی دوست داشتم و دارم همچنانم. دلیلش هم اینه که شناخت خوبی به نظرم تو دوره مختلف از جاهای مختلفش کسب کردم. اما فضایی که اونجا داشتیم کار میکردیم به واسطه بودن شاپیفای و 2 اکستنشنی که یه جورایی زیر مجموعه شاپیفای دیولپ شده بودن، بعد شده بودن یه کمپانی به اسم پرینتفول و پرینتیفای که اسمشون احتمالاً شنیده باشی. اینا چیز بودن، پرینت از سرویس بودن. تو فایل رو بهشون میدادی و اینا از اون ور میبردن دلیور میکردن به اون آدمه و کاستشو محاسبه میکردن و بهت میدادن. ما این اتفاقو تو ایران هم داشتیم. یعنی ما یاد گرفته بودیم که به جای اینکه درگیر پرینت و بسته بندی و اینا بشیم، اینو آوتسورس کرده بودیم به یه مجموعه به اسم اکس پرینت. یکی از دوستان بسیار بسیار نازنین من که در زندگی من خیلی نقش کلیدی و بزرگی داشته، پویا محمودیان، اسمش برام خیلی آشناست. داستان من رو داره الان اگه اشتباه نکنم اسم بیزنسش، که کتابای شخصی سازی شده برای کودک در واقع درست میکنن. اون موقع پویا مدیر عامل اکس پرینت بود و به ما خیلی کمک‌های بزرگی کرد و نقش ارتباطات رو حالا تو همین کلام من زیاد می‌بینی احتمالاً. مثلا پویا رو آرش به من معرفی کرد. بعد خب پویا بدون هیچ چشم‌داشت مالی کمک کرد که ما یه سری از نیروهایی که داشتن اضافه کار می‌کردن و کیفیت همچنان کیفیت خوبی نبود رو گذاشتیم کنار، اونا رو بردیم تو بخش پشتیبانی. فرآیند چاپمون رو خیلی سریع و اتومات کردیم، وصل کردیم به چاپ اونا که اونا هم اتومات بودن. یه سرویس در واقع تحت وب درست کردیم که اتوماتیک آدما میتونستن تابلو درست کنن و بعد از همه اینا رو به هم متصل کردیم و یه چیز اسکیلبل ساختیم. اینجا شد که ما تونستیم تبلیغ کنیم یا الان کار جدید بکنیم، یعنی پول در واقع در بیاریم به صورت جدی. نقش اونا هم این بود که خب به ما یاد دادن که چجوری میشه یه قسمتایی از کار رو از رو دوشت پیاده کنی و تمرکز کنی اون قسمتی که کار اصلیته. چون واقعا پرینت از سرویس بود، براش فرقی نمیکرد که مثلا عکس عروسی داره چاپ میکنه یا کار ما رو داره چاپ میکنه. فکر کنم اونا استارت کارشون به عنوان چاپخونه‌ای بودش که تو امکانی داشتی که آلبومت رو بری آنلاین چیدمانش رو انجام بدی، ببندی، اونا پرینت شده آماده برات بفرستن جلو خونه. بعدم اومدن حتی سرویس‌های دیگه‌ای رو انداختن، مثلا ویتامین سی رو انداختن که مثلا یه آنلاین شاپ تیشرت و اینا بود تا جایی که من یادم میاد. بعدم پویا از اونجا اومد بیرون و خب منم دیگه کمتر درگیر صداگرافی بودم. ولی همین تجربه بود که باعث شد ما بتونیم تو کانادا و آمریکا یه تعدادی در واقع فعالیت بکنیم. اسم اونجا ساوند ویو شاپ بود. الهامش هم از این بود که خب ما صداگرافی کردن رو کرده بودیم یه فعل، حتی بقیه کسایی که اومدن بیزنس ما رو انداختن هم اسم اون کارو گذاشته بودن صداگرافی و خب خیلی باحال بود دیگه، هم مفهوم میرسون. این هم اسمش شده بود ساوند ویو شاپ به تعبیر از اون مثلا به انگلیسی و خیلی قشنگ بود. خلاصه دوران
یه کوچولو من خلوت‌تر بودم به واسطه کووید و دوست داشتم که این تجربه رو داشته باشم و برام خیلی عجیب بود. وانا رو قبل کووید رو انداخته بودید؟ وانا یکم داستانش مفصله، الان باید تعریف کنم. باز مثلا یکم بیام جلوتر، نمیدونم چقدر این میتونه کمک بکنه. بخچه هم تقریبا همین جوری شد. من این وسط درگیر خب کارهای مختلف، پروژه‌های مختلفی بودم توی راهنما. بخچه هم اینطوری شد که ما شروع کردیم یه مارکت ریسرچی رو انجام دادن از کالاهایی که آدم‌ها دوست دارن دلیور بشه دم خونه‌شون. به 2 تا ایده رسیدیم. یکی این که یه سرویسی شبیه الو پیک که بعداً راه افتاد را بندازیم، یعنی پیک از سرویس را بندازیم. انگیزش از کجا بود؟ از خود صداگرافی اومده بود که ما همه این چیزایی که گفتم و تجربه داشتیم، فکر می‌کردیم ارسال آسان ترین قسمتشه. یعنی فکر می‌کردیم ارسال مثلا زنگ میزنی پیک یا تاکسی میاد میبره تموم. اصلا ببینیم مهره قابل شمارشی نبود، گرد شده بود توی محاسبات ما. در حالی که ارسال دهن ما رو سرویس کرد. ارسال بی تو بیمون از یه طرف، نمیدونم بسته بندیمون لازم بود تغییر کنه، یه لایه بیشتر اضافه شه، مارجینامون عوض شد، سفارش دادیم یهو هرچی پول درآورده بودیم صفر شد، تبدیل شد به کارتون رفت تو انبار گرفتیم. اصلا همه چی یهو به هم ریخت. میدونی انگار مثلا تو یه چیز مهمی از دست دادی. یا مثلا یه تابلو رو ما می‌فروختیم 40000 تومان، اون موقع 40000 تومان واقعا پول بود. در میومد برامون 10000 تومان هزینه‌اش. اینو میفرستادیم کرج، پیکش میشد 50000 تومان. بعد اصلا همه چی یهو به هم ریخت. و اومدیم هزینه پیک رو اضافه کردیم، یهو مثلا آدما سفارششون کم شد. پر از چالش. آره، و چالشایی که راه حل تکنیکالی اون موقع براش نبود که تو اینترنت سرچ کنی که من چیکار کنم و اینا. این شد که خب دغدغه ارسال برای من بزرگ شد. موازی شد با یه اتفاقی توی راهنما که در واقع ما تصمیم گرفتیم که اون پروژه‌ای که درگیرش بودیم رو، یعنی شخصا من اول تصمیم گرفتم که جدا بشم و یکی از همکارام هم آوردم بیرون. یک فرد بسیار تاثیرگذار در زندگی بنده و در زندگی فکر می‌کنم تعداد بسیار زیادی از آدم‌ها اینجا در مسیر شغلی و حرفه‌ای من قرار گرفت، به اسم آقای وحوشی که مدیر عامل شرکت راهنما بود و ایشون الان کانادان. خب من از همون 16 سالگی که یه مسابقه شرکت کرده بودم و راهنما اسپانسر اون مسابقه بود، با ایشون در ارتباط بودم. ایشون واقعا یه تالنت هانتر واقعیه. یعنی من نمیگم من تالنتم، از آدمای دیگه‌ای که توی اون مجموعه ها جمع شده بودن من اینو متوجه شدم. این ارتباط رو با من داشت، با خانواده من حتی داشت به عنوان دانش آموز. و من پنجشنبه کنکور دادم، شنبه صبح استخدام راهنما شدم. و مدلی که با من ارتباط داشت و انتخاب رو به من داد واقعا تاثیرگذار بود. صداگرافی هم من اول به ایشون معرفی کردم، فارغ از اینکه راهنمای عالم سفارش‌های بی تو بی خیلی جذاب به ما داد و ما کلی از قبل بودن راهنما و گیفت‌های راهنما پولدار شدیم. خود ایشون هم پیشنهاد داد که اصلا روز اولی که بهش ایمیل زدم که اینو ببین من اینو آوردم بالا، بهم یه ایمیل زد که اگه اینو اوکی من حاضرم روش اینوست کنم. و اون دوره‌ای بود که راهنما داشت خب خیلی جدی اینوست میکرد. و بعد از اونم ما نمیدونم چی شد و اینا، به این نتیجه رسیدیم که خب شاید اینوستمنت اونقدر گزینه مناسبی نباشه. نمیدونم دقیقاً چه اتفاقی افتاد، خاطرم نیست دقیق. ولی یه روزی به آقای وحوشی گفتم من این مقداری پول میخوام برای اینکه فلان کاریو بکنم، بدون اینکه هیچی بپرسه. 5 میلیون پول به ما داد اون موقع. و من بهش گفتم اگه یه روزی پول رو در آوردم که به شما برمیگردونم، اگه نم که حالا یه کاریش میکنیم. یادم نیست دقیقاً تعاملمون چی بود، ولی اون پول به من و شریکم کوثر خیلی حس خوبی داد از اینکه یه سری آدم پشت ایده ما دارن قسم میخورن و ما رو محکوم میکرد به اینکه ادامه بدیم. و پول هم فکر کنم هیچ وقت برنگردونیم، ولی اون دینو من همیشه به گردنم حس میکنم، امیدوارم یه روزی بتونم جبرانش بکنم. توی راهنما اتفاقای مختلفی افتاد. سر همین ماجرای آخری که ما می‌خواستیم جدا شیم از بدنه اون پروژه نه راهنما، من با ایشون صحبت کردم، گفت کجا می‌خوای بری، چیکار می‌خوای بکنی؟ گفتم بس ایده دارم، می‌خوام برم ببینم اینا میتونم اینجا کنم یا نه. از اولین روزی هم که منو دید گفتش که من در تو یک کارآفرین می‌بینم، ولی هر چقدر بتونی تحمل کنی تو این شرکت یاد بگیری این ادبیات شرکت داری و کار کردن و اینا رو، احتمالاً آیندهت آسان‌تره. و من خیلی گوش نکردم به این حرف، فکر می‌کردم که باز اون منمه پررنگ‌تره اینجا.
گفت چیکار می‌خوای بکنی؟ گفتم اینطوری می‌خوام برم چند تا ایده رو تست کنم. اصلا نپرسید ایده ها چی و اینا. گفت ما طبقه منفی که اینجا رو تازه گرفتیم، اینجا نرو، برو پایین. هر چی هم می‌خوای ببر با خودت پایین، کارو اینجا شروع کن. که بعدن شد کالج. آره، گفتم من یکی از بچه‌ها رو می‌خوام ببرم. گفت اونم ببر. بعد گفتم خب وسیله نداره اونجا تازه گرفته بودن. گفت هر چی هم خواستی از طبقه‌های دیگه جمع کن ببر. بعد دیگه مثلا به این مرحله رسیده بود که من صندلیو از زیر آدما می‌کشیدم می‌بردم میگفتم آی ووشی گفته. و این شد که خلاصه به عنوان یک کودک کار به قول بچهای راهنما من کارم اونجا به صورت جدی شروع کردم. دوره‌ای بود که خب همه بچه‌های پرپتانسیل راهنما شروع کردن تیم‌های بزرگتر ساختن، شرکت ساختن و جدا کردن پروداکت‌ها از بدنه اصلی شرکت که خب به واسطه سرویس‌های دیگه داشت تغذیه می‌شد و خب خیلی اتفاق بزرگی بود. پروژه‌های بزرگی از دل اون 1 سال 2 سال استارتاپی ایران خلق شدن. تلویزیون، نمیدونم بیپتونز، هدفون که من درگیرش بودم، جمله که شبیه توییتر بود. خیلی پروژه 60 70 تا پروژه فکر کنم. ما اومدیم پایین و شروع کردیم کار کردن بین این ایده الوپیک که پیک از سرویس باشه یا یه کالایی رو ببریم و به واسطه اون کالا بتونیم کالاهای دیگر رو ببریم و یه چیزی انتخاب کنیم که انقدر سخت باشه و انقدر جذاب باشه و انقدر پرتکرار باشه و انقدر جالب باشه و فرهنگیت باشه. نون رو انتخاب کردیم و رفتیم تو فضای بقچه و خلاصه یه تستی کردیم. چرا نون؟ نون خیلی کالای جالبی بود. اولا که خب تو صف نون وایسادن یک دغدغه بود، آدما منشنش می‌کردن. ما فکر کنم ایران و فرانسه است که نون داغ میخورن هنوز و یه سری کشورهای دیگه‌ای که خیلی شاید کشورهای پر جمعیتی نباشن به صورت شهری منظورمه. یعنی رفتید آرندی انجام دادید بعد اومدید؟ آره، یه کوچولو پرسشنامه جمع کردیم راستش. این 400 500 تا پرسشنامه آنلاین و غیر آنلاین. بعدم شروع کردیم تست کردن. گزینه‌های دیگه چی بود غیر از نون؟ سیگار، روزنامه، شیر. نه بابا. آره. و یه جای خالی هم داشتیم که بقیه بنویسن که چیزای جالبی نبود، مثلا هر کی یه چیزی نوشته بود ولی اون موقع خیلی باب نبود. صبحانه چرا؟ نه. اون موقع یه بیزنسی بود اسمش هم خدا یادم نیست که صبحونه می آورد. بود اون موقع؟ آره. ای خدا اسمش هم یادم رفته که این کسی که فاوندرشه الان اسم فاوندرش هم یادم نمیاد. الان داره یو ایکس و یو آی درس میده تو یوتیوب. خیلی پسر گلیه و خیلی هم آموزشش پرطرف داره. اسمش یادم بیاد میگم. اونام صبحونه میبردن و نون خیلی جذاب بود. اولا خب ساپلایش جالب بود. دوم این که نون کالای غیر طبقاتی بود. نماد برکت بود. مثلا ریشه فرهنگی داشت. خریدش سخت بود. شمال، جنوب، شرق، غرب تهران همه نون رو با یه قیمت می‌خریدن. بعد برداشت بیزینسی منم این بود که تو اگه نون رو ببری توی خونه آدما بالاخره این یه روز تموم میشه و دوباره نیاز پیدا میکنن، 2-3 بارم این تکرارش بکنن احتمالاً معتاد میشن به این سرویس و دیگه اون اجازه نمیده بهش که مثلا آدم بره اون تلخی صف نونوایی رو در واقع تجربه بکنه. و اینا همه واقعا درست هم بود. یعنی بعدش به مرور زمان بیشتر بهش رسیدیم. من یه روزی رفتم، ما اینجا دیگه شده بودیم 4 نفر. من اینجا شریکی داشتم به اسم قاسم که از پروژه هدفون با هم دیگه در ارتباط بیشتری قرار گرفته بودیم. هم مدرسه من بود تو دبیرستان. ما با هم و 2 نفر دیگه رفتیم پروژه شروع کردیم. صبح به صبح نون می‌بردیم دم خونه آدما. ظهر میومدیم کد می‌زدیم، گوگل شیت درست می‌کردیم، کار مارکتینگی می‌کردیم، پرینت می‌کردیم و فلان اینا. بعدش می‌رفتیم تراکت پخش می‌کردیم تا صبح. و دوباره صبح مینا همین تکرار می‌کردیم. شماره موبایل قاسم هم شده بود اون شماره‌ای که آدم‌ها بهش اوردر میدادن. اسم اونم گذاشته بودیم زنبیل. بقچه رو انتخاب کرده بودیم ولی می‌خواستیم تست کنیم تو منطقه امیرآباد. اصلا دفترتون هم اونجا بود یادمه. نه. خونه‌ای که دوستامون اونجا بود. 2-3 هفته اونجا بودیم بعد دوره همون راهنما منفی 1 که الان راهنما کالجه. ما رفتیم و این پروژه رو تست کردیم. 30-40 هزار تومان پول در آورد. رفتم این پولا رو به آقای گوش نشون دادم، گفتم اینطوری شده و اینا، ما این پروژه رو داریم شروع می‌کنیم، اسمش اینه، تجربهش اینه. چند تا سوال خیلی کلیدی ازم پرسید، گفت مثلا چند نفر اینا تکرار کردن؟ گفتم انقدر نفر. یادم سوالایی که در واقع پرسید. گفت مثلا حسشون چی بود؟ چند نفرشون مرد بودن، چند نفرشون زن بودن و مثلا پول حاضر بودن زودتر بدن، مثلا چند نفر رفتین در باز نکردن. اینا سوالای خیلی کلیدی پرسید و اینا. گفت که من اینو حاضرم روش اینوست کنم.
ما اینوست قبلی رو نگرفته بودیم. یه اینوستی هم روی آواسنج بود که راهنما توی اون مسابقه قول داده بود و اونم نگرفته بودیم به واسطه اینکه دانش آموز بودیم و نمیتونستیم. اینجا دیگه من دیدم واقعا فرصت جذابیه. ما یه پول کوچیکی رو اونجا، پول بزرگ در واقع اونجا گرفتیم و بقچه شروع کردیم. این مال سال 94-5 شرکت ثبت کردیم، راهنما شد سهامدارمون، پول رو گرفتیم و بیزنس رو جدی شروع کردیم. شدیم 7-8 نفر. از اون آفیس راهنما اومدیم بیرون، رفتیم تو همین آفیسی که برای صداگرافی بود قبلا تو خیابون بهار و خیلی جدی پیک گرفتیم و بیزنسمون شد بقچه و شروع کردیم. ولی خب هی چیزای بیشتری داشتم یاد میگرفتم دیگه. یعنی من اولین بار بود توی فضای بیزنسی قرار گرفته بودم که واقعا تنها بودم. یعنی دیگه هیچکی نبود ساپورت کنه و اینا، دفتر تنها، نمیدونم مسائل شرکت داری تنها و یه دردسری اون موقع درگیرش بودم که بعداً خدا رو شکر میکنم بابت اینکه تو اون سن تجربهش کردم. اونم تجربه شرکت داری بود توی سن مثلا 18-19 سالگی و الی 22 سالگی. کدوم بخشش برات دردسر بودش؟ همش بیمه، مالیات، اون بخش اونوریش رو داری میگی؟ اداره کار، قرارداد. فکر کردم مثلا سمت پیپل منیجمنت و اینا. اونا که به نظر من مهمترین قسمتی بوده که از گذشته، حال و آینده درگیرشم. خود مثلا پیک موتوریایی که ما داشتیم بهشون میگفتیم مأمور خرید، نمیدونم بچه‌هامون مدلی که باهاشون داشتیم کار میکردیم، نمیدونم همه اینا کنار هم دیگه و تجربه خیلی بی‌نظیری بود. یعنی من توی بازه 2-3 ساله‌ای که درگیر بقچه بودیم فکر کنم اندازه 7-8 سال به معنای امروز، یعنی به واحد زمانی امروزم تجربه کسب کردم. خب انرژی من طبیعتاً بیشتر بود، در کنارش درسم میخوندم. یه کوچولو از درس دیسکانکت شده بودم، بیشتر از یه کوچولو، که مجبور شدم در واقع در نهایت اخراج بشم از دانشگاه. اخراج یا این که خودت؟ نه اخراج. نه بابا. نه. ولی قبلش من تعهد دادم رفتم سازمان مدیریت صنعتی MBA خوندم که اونم به واسطه در واقع آرش و آشنایی من با یه فردی بود توی سازمان مدیریت صنعتی که ایشون هم نقش زیادی تو زندگی من داشتن، به اسم آقای کامران اعتماد مقدم که مدیر دوره اونجا بود. ایشون فرد تاثیرگذاریه تو این فضایی که ما درگیرشیم و من یه سخنرانی در مورد بقچه یا صداگرافی داشتم. اومد من گفتش که تو چی خوندی؟ گفتم من کامپیوتر. گفت بیا اینجا مدیریت بخونی، این حرفایی که زدی تکمیل کنندش اینه. گفتم من شما راه میدین اینجا؟ گفت آره بیا ببینیم چیکار میشه کرد. رفتم تعهد دادم که آقا من لیسانسمو میارم اگه خواستم فوق لیسانسمو و رفتم مدیریت. این شد که اونجا خیلی تجربه جالبی بود برام. همه آدمای بیزنسمنی بودن که مدرک دیگه براشون مهم نبود، برخلاف دانشگاه تهران که من خب همه داشتن اپلای میکردن، همه داشتن دنبال مدرکی میدویدن، دنبال نمره، دنبال استاد. اینجا واقعا آدم‌ها برای چیز دیگه اومده بودن و آدم‌های جدید و جالبی که عموما میتونم بگم صنعتگر یا بیزنسمن هایی بودن که بر من جالب بود. هنوزم باشون در ارتباطم و هنوزم مثلا میفهمم که ارزش اون ارتباط چقدر زیاده. مثلا توی مثلا من جی تکس بودم، یه عالمه از اون آدما رو اونجا دیدم، یعنی انگار توی کامیونیتی بیرون از ایران اون آدما انگیجن هنوز. یه حسی از این که خب ارزشمندن اون آدم‌ها بهم همچنان میده. آدمای راهنما هم همینطور، اون آدمایی که تو اون دوره شکوفایی اینترنت ایران داشتن جون میکندن برای این فضا، خیلیشون الان تو ایران نیستن. اون آدما هم خیلی آدمای ارزشمند و جالبی بودن و نقش داشتن تو زندگی من، هر کدومشون به نوعی. من می‌خوام یه پاز بذاریم، نگه دار تو ذهنت که ادامه قصه رو تعریف کنی. این پریدن از این ایده به این ایده از کجا می اومده؟ یعنی چه چیزی درون تو بوده؟ آیا می اومده مثلا ایده صداگرافی سیراب می شده یا نه یک دغدغه جدیدی می اومده که تو پرونده اینو ببندی، تمرکزتو بخوای بذاری روی یه ایده جدید، یه پروژه جدید؟ خاطرت هست اصلا چه اتفاقی رو داشتی تجربه میکردی اون موقع؟ آره ببین، چون هنوزم درگیرشم میتونم بگم. بگو. بیشتر به نظر من یه کرم بود. خب از چند جا این کرمه اکتیو میشد. یکیش این بود که خب من وقتی به سختی میرسیدم تو اون کاره، برای من شروع کردن کار جدید آسان‌تر از برخلاف همه آدمای دور و برم، آسان‌تر از جمع کردن اون مشکلی بود که دوش به وجود اومده بود. برای همین اصلا داری میگی که تعریف خودت از خودت یه شروع کننده است. آره.
ولی خب اینو یه جای زندگیم جمع کردمش. جمع کردی یا محدودش کردی؟ نه جمعش کردم، یعنی وایسادم جلوش. دومی نکته این بود که من از کودکی درگیر بیش‌فعالی بودم تا سن مثلا 7-8 سالگی. بعد به واسطه مدرسه و اینا طبیعتا همه بچه‌ها وارد فضایی میشن که یه مقداری نظم و قانون و اینا بهش حاکم میشه. اونجا یه مقداری کمتر سر و صورتم هم معلومه، بچه تخسی بودم، در دیوار بالا میرفتم، دستم نمیدونم 3 بار شکسته، پامو نمیدونم 2 بار این ابروم، 1 بار این ابروم. اینم خب خیلی تاثیرگذار بوده تا دوباره توی بزرگسالی این ADHD در واقع به سراغ بنده اومده. ولی خب این ADHD و اون جنبه اجتماعی من از اینکه یه نرد برنامه نویس بودم، حالا وارد فضایی شده بودم که دوست داشتم بیشتر با آدم‌ها درگیر باشم و اینا، این اون فضایی بود که منو خب به ایده های جدید میرسوند. و یه جایی به بعد خودمو کیپبل میدیدم در مورد اینکه خب این چیزی که الان شنیدم یا دیدم چرا کسی دیگه‌ای بهش فکر نکرده؟ چرا کسی نرفته این صدا رو قاب کنه؟ چرا نرفته اون صفحه نون وایه رو حذف کنه؟ چرا؟ یعنی یه سری سوالای واینات برام به وجود اومد و اون واینات ها کمک کرد در واقع که ایده به اون ایده بشه. ولی خب با این تفاوت که بین اینا یه سیکونس های زمانی وجود داره. مثلا 2.5 سال من درگیر بقچه بودم، تقریبا کار دیگه‌ای نکردم تو اون بازه. کار دیگه کردم، پروژه کوچیکی که عملاً حساب نمیشه و تمرکز بیشتر رو خود بقچه بوده. فکر کنم جواب سوالت اینه. ولی خب یه چیز دیگه هم داشتم، این بود که میدونستم هر کاری بکنم اوکیه. چرا؟ سنم کم بود. این مهمه. برات این مهم بود اصلا؟ ببین من که از آینده خبر نداشتم. خب فقط میدونستم که الان هر گندی بزنم اوکیه. منی هم که 37 سالمه هنوز این دیدگاه دارم که هر گندی بزنم اوکیه، چون فکر میکنم تازه اول راهم. الان یک کوچولو نظرم عوض شده، میگم دلیلش چیه در مورد اینکه هر گندی رو نزنم. ولی اون موقع اینطوری بودم که یا این میشه یا بدترین حالت این میشه. الان هدفمندتر گند میزنی؟ نه الان میدونم که گندایی که من میتونم تولید کنم از اسکوپ دوستام و خانوادم و سطح کارهایی که دارم میکنم بالاتره. دیگه این دفعه گند بزنم کسی پشتم نمیتونه، اگه بخوادم نمیتونه بیاد کمکم بکنه. تفاوتش منظرم تو اینه. خب یعنی اون موقع ریسک پذیرتر بودی؟ آره، چون ریسکم حد اکثر ریسکم مشخص بود دیگه. مثلا میشد چند میلیون تومان، الان میشه چند میلیارد تومان. و چه میدونم، میدونی خیلی از چیزا برای من آزمون و خطا بود اون موقع، حتی تو کیس مثلا مدیریت. یعنی این ریسک پذیری که داری میگی جزء وزنه‌ها و سنگایی بوده که جلوی راه ایده پردازیت میتونسته قرار بگیره و اون زمان قرار نمیگرفته. نمیدونم راستش، اگه اون کلمه اصلی و خلاقیت در نظر بگیریم فکر کنم همه خلاقن. خب اون که 100%. یعنی همه مثلا چه میدونم همه میدیدن اون سفر رو، احتمالاً هم به این فکر کردن که خب مثلا یه جایی به بعد که دیگه این ابزارا اومد همین گفتن خب بیام اینو آنلاینش کنیم اونو آنلاینش کنیم. اما اون چیزی که تا مدت طولانی باعث میشه که تو خودتو گول بزنی، یه سری کارا رو بکنی، بقیه هم بیاری با خودت، همه رو گول بزنی، بگی آقا بریم این مثلا جاده رو بریم جلو که جلو راهمون هم نمیتونیم ببینیم، توش همه جا تاریکه. به نظر من دی کوچولو به اون سطح ریسک پذیری مرتبطه که یک کوچولو اینجا دیگه پرسونالایز میشه، یعنی دیگه مخصوص منه، مخصوص توه. و به ابعاد تربیتی، بزرگ شدن، محیط درس خوندن و اینا هم مرتبطه. مثلا من بخوام برگردم عقب، من گندای زیادی زدم تو زندگیم. خب مثلا یخچال خونه مثلا فلانی رو خراب کردم، ولی بابام همیشه مثلا یه برخورد تربیتی درستی با من داشته، مامانم همینطور. مثلا هیچ کس منو یعنی اینطور بوده که با من اون برخورد بدی که ای بابا چرا این کاری کردی رو داشتن، ولی در دل خودشون هم من یه حسی می‌کردم که با اینا خوشحالم هستن که من مثل بقیه نیستم. فضای ماجراجویی بهت میدادن؟ دقیقاً، و تقویتش می‌کردن. و این باعث شده بود که من از بچگی هم بدونم که یه حمایتی رو دارم که پذیرفته است این ماجرا. بعد تو مدرسه دوباره مثلا ما یه ناظمی داشتیم توی مدرسه‌مون که خیلی هوای کارهای پژوهشی مدرسه رو داشت، یعنی براش مهم بود و اینطوری بود که اون باعث شد که مثلا قسمت پژوهشی مدرسه ما قوی بشه. و ما اون سال مثلا 4 نفر از بچه خوارزمیمون مثل المپیادیای دیگه که مثلا بودن و اینا رفتن دانشگاه بدون کنکور، یکیش مثلا من و شریکم بودیم و هی این اتفاقا.
بزرگتر که شدم بودن یه آقایی مثل آقای ووشی تو زندگیم این نقشو داشت. داری میگی که پدر و مادرت فضایی رو برات داشتن فراهم میکردن که تو بری ماجراجویی کنی تا بری اون نقطه ها رو پیدا کنی که در آینده تو زندگیت با وصل کردنشون شروع کردی یه سری بیزنس ها رو خلق کردن. میخوام بدونم کار کردن کنار یه آدمی مثل آقای وحوشی اون چه حسی رو داشته توی تو شکل میداده، تشدید میکرده، ریسک پذیرترت میکرده، نترسترت میکرده؟ آره میکرد این کارا رو، ولی مهمترین چیزی که داشت این بود که اون آدم کوچ بود و من برای یکی از دوستام داشتم همین 2 هفته پیش تعریف میکردم، گفتم بهش که ما از سال 96 7 با هم دیگه ارتباط تجاری نداریم به واسطه دور شدن ایشون، ولی همچنان توی هر کاری که من میکنم تو ذهن من ایشون رئیس هیئت مدیره است. میدونیم هر وقت پنچر میشم با یه تماس، با یه پیام، با یه داستان، با یه شعر از مولانا، با یه چیزی منو سر حال میکنه به عنوان کسی که حالا بعد به عنوان یه جورای مدیر اجرایی یا مدیر عامل، یعنی عاملیت داره تو اون بیزنس، بره خودشون کارا رو جمع کنه. یعنی میدونی خودش نمیاد دخالت کنه تو اون کاره. و اینکه توی من همچین آدمی رو پیدا کردم به نظرم یه لطف بوده. خودش هم میگم بیشتر کوچ بود و تجربیات و حرفایی که میزد خیلی به دردم میخورد، خیلی زیاد به درد همه. یعنی من تنها نبودم اونجا، هر کسی مثل اسفنج حرفایشونو آدم‌ها از بیرون ولی آدم‌ها متفاوتن دیگه. تو الان نگاهت این مدلیه و به عنوان منتور و کوچ داری یاد میکنی ازش به خاطر ویژگی‌های شخصیتی خودت؟ نه من این قسمت رو یه کوچولو فکر کنم بعد بازش بکنم. بازش کن. آره، عمومیت داشت این ماجرا. یعنی آدمایی که نزدیک با ایشون کار میکردن با آدمایی که بیرون بهشون باش مثلا در ارتباط بودن خیلی فرق داشت برداشتشون از ایشون. از بیرون خب طبیعتا مثلا یه نفر من تو سوشال مدیا میبینه، حالا اون موقع سوشال مدیایی که نبود، مثلا چه میدونم فکر میکنه که من خیلی آدم بیزی هستم و شاید مثلا به خودش این مثلا چیزو نده که بیاد مثلا یه ارتباطی رو برقرار بکنه و اینا. برداشت بیرونی رو کلا کاری ندارم. اونایی که نزدیک کار کردن عموما مثلا با ریت بالای 90% این حس رو داشتن. و از کجا من دارم اینو میگم؟ از اینکه یه بازه زمانی گذشته و اون آدما همچنان با هم و با ایشون و حول اکوسیستم مرتبط با ایشون در ارتباط هستن با هم دیگه. یعنی مثلا یارو یهو ول نکرده برای یه جای دیگه، برای یه مثلا صنعت دیگه، و این ارتباطه و کانکشن رو داره و نه تنها داره بلکه دیولپ شده به واسطه اینکه حالا ایشون هم مثلا بیرون از ایران و فضای حالا در واقع مهاجرت ویسی در واقع کانادا خیلی پررنگ‌تر و اینا. یکی اینو می‌خواستم بگم. یکی هم به نظرم برمیگرده به اینکه بعد از یه مدتی از گذشتن از اینکه تو با یه آدمی ارتباط پرسونال داری، مهم نیست این آدم کیه، حتی میتونه خانواده باشه تا حد زیادی، تو به یه چیزی میرسی که بعد نسبت به اون چیزه قضاوتی انجام بدی. اون چیز هم ذات آدم است. یعنی تو به این نتیجه میرسی که آقا ذات این آدمه خوبه یا ذات این آدم بده، یا این آدمه اگه گوشت منو بخوره استخون من دور نمیندازه. یه جاهایی اینو شمه هایی ازش رو درک میکنی و به نظر من این شانسه که تو در زمره آدم های دور و بر یه جوری بیشتر آدم های خوش ذات باشن تا بد ذات، چون عملا خودت هم مجبور میشی به خاطر اینکه با اونا تعامل بهتری انجام بدی شبیهشون بشی. خوش ذات و بد ذات رو نمیدونم تعریف دقیقاً چیه، ولی برداشتم اینه که فکر می‌کنم آدمای امیدوار و ناامید نه بعضا یه چیز درونیه، یعنی قلب اون آدمه صافه. بذار مثالی بزنم. من توی وضعیت خیلی ناراحت کننده‌ای در خصوص یه موضوع مالی قرار گرفتم با شرکت راهنما، واسه اینکه در واقع اشتباه خودم بود. بعد یه چیزی رو که شفاهی صحبت کرده بودیم و می‌نوشتم، یه درگیری بین ما ایجاد شد. درگیری هم که خب بین درگیری‌های جمع کردن بقچه بود. در واقع من موقع مدیر تصفیه بودم که بعد بینش رسیدم شرکت رو خودم بخرم از بقیه بهتره، تا اینکه موقع فضای دانش بنیان اینا هم بود، می‌خواستم ببینم میتونم سربازی رو یه کاریش بکنم یا نه. تو این گیرودار یه فشار مالی به من اومد که حق نبود به نظر من. من خیلی به سختی ایشونو پیدا کردم و دغدغه‌ام باش مطرح کردم. گفتم راست و حسینی همچین اتفاقی افتاده.
اگه شما بگی انجامش بده من انجامش میدم، اگه بگی انجامش ندم انجامش نمیدم. ولی بعد شما بهم بگی. من از روز اولم توی همه صحبتام طرف حسابم شما بودی. حالا اینکه الان شما اینجا نیستین، اولا کسی با من هماهنگ نکرده بوده، دوم اینکه شما نسبت به من مسئولیت داری. شما به من بگو چیکار کنم. اونم یه سری حرف با من زد، ولی یه حرفی زد که خیلی به دل من نشست. گفت اون شرکت منه، این شرکت هم شرکت منه. اونجا یه وکیلی داره به اسم آقای فلانی از طرف در واقع شرکت سرمایه گذاری که سهامدار ما هن. ولی من این وکیل شخصی دارم. خب من این وکیل رو به تو میدم، تو برو بر علیه اینا شکایت کن. من نمیتونم برم به اونا بگم این تصمیمو به جای این اینطوری بگیرین. عددی هم نبود واقعا، یعنی برای من عدد بود ولی برای اونا عددی نبود. ولی نمیتونم این تصمیمو بگیرم. هم به من یه درس بیزینسی یاد داد که در مورد اینکه آقا من چه جوری میتونم یه تصمیم بیزینسی درست بگیرم و جنبه شخصی رو ازش خارج کنم. همین که من اون آدم رو برای همیشه آتنتیکیت کردم تو زندگیم. و همراهی پدرانه‌ای هم که ما اول صحبتت در موردش گفتی دارم میبینم تو این دستا. و بهش گفتم که نه من بیخیال شدم، مرسی، من همین می‌خواستم اینو بشنوم که آیا برای شما این حرف من حق بوده یا نه. خیلی خوشحال شدم راستش. بعدش خیلی هم سخت بود. تا همین چند وقت پیش من و شریکم داشتیم قسطای اون ماجرا رو پرداخت می‌کردیم. عددش خیلی کوچیک بود، هی بزرگتر شد عددهای ما، اونم هی کوچیک‌تر شد و اینا، ولی زور بود پوله. میدونی ما پولای بزرگتری رو مثلا خراب کرده بودیم، ولی اون پول واقعا پول زوری بود. میدونم چی میگی. یا جنبه‌های دیگه این شکلی هنوز مثلا ما با هم در ارتباطیم. ایشون میدونیم در مورد آدمایی که باهاش کار کردن یه نکته‌ای گفتی این آدما موندن، تسلیم نشدن، اوضاع عوض نکردن، مهاجرت حتی ممکنه نکرده باشن، با اینکه خود اون آدم مهاجرت کرده رفته اونجا، تازه یه پلتفرمی هم آماده کرده که بچه‌هایی که اینجا بودن خیلی راحت‌تر بتونن برن اونجا و رشد کنن. چه چیزی داشته تو ارتباط با این آدم کار کردن که یه سری خروجی‌های این مدلی داشته؟ آدمایی که پای کار وایسادن، تسلیم نشدن. آدمای خاصی رو انتخاب می‌کرده که این ویژگی درشون بوده یا نه؟ این آدما چون رفتن تو اون سیستم و فرایند و به قول معروف مربی که داشتن یک سری ویژگی‌هایی داشته که چنین خروجی رو دارن. ببین به نظرم هر جفتش تو انتخابشون که خیلی به نظر من برای من شخصا درس داشته. دیدن آدم‌هایی که اونجا بودن و مدل انتخاب کردنشون، مدل پیدا کردنشون، حتی مدل پیشنهاد دادنشون، مدل انگیج نگه داشتنشون و میدونی کار کردن با اون آدما، مخصوصا آدمایی که از جنس دانشگاه‌های خوبن، از جنس بیزنس‌های خوبن، کار بسیار سختیه. یعنی اونا دارن به هزاران چیزی برای فرار کردن فکر میکنن، میدونی. و من فکر میکنم اولین چیزی که به من این حسو داد این بود که من میدونم تو از من باهوشتری. و به همه آدمای دیگه، تقریبا همه آدما هم همینطوری بودن. یعنی آدمای بسیار باهوشی ان همه اون آدما، دستشون بذاری احتمالاً با یه دنیا هوش مواجه میشی. و یه حس بعدی این بود که بذار من کمکت بکنم که این هوش تو متبلور بشه و تو آروم آروم اینو میتونستی آتنتیکیت کنی. اولی رو برای اینکه قفل ذهنت باز شه و بتونی کانکت کنی و فرار نکنی، یه بازی کنار این آدم باشی ببینی دنیا از چه قراره، و بعدی برای اینکه ادامهش بدی. و به نظر من این دوتا در مورد شخص من و در مورد چند نفر دیگه ای که من شخصا اسم میکنم آدمای بسیار باهوشی ان. چون میدونی از جایی به بعد که شرکت راهنما تصمیمش پنج شد که به جای تالنت اکوزیشن بره بیزنس اکوزیشن انجام بده، این دفعه دیگه تیم و 3-4 نفر فاندر شده بودن اون تصمیم گیریه. توی اونا هم این خیلی پررنگ بود. یعنی اینکه تو 3 نفر که با هم یه بیزنسی رو راه انداختن و دارن پول در میارن رو حالا بیا متقاعد کنی که بیان ازت پول بگیرن. و ما داریم در مورد بیزنس‌های ماندگار ایران که الان هستن صحبت می‌کنیم، در مورد بازار، دیوار، نمیدونم دیجیکالا، شرکت‌های مختلف، تپسل، نمیدونم این ور شرکت‌هایی که تو حوزه FMCG کار کردن. و به نظرم اینا کنار هم دیگه معنی پیدا می‌کرد. و بعضا گفتم آدم عجیبیه ایشون. باز به واسطه ایشون آدم‌های دیگه‌ای هم من باشون در ارتباط قرار گرفتم که به نظر اینا تکمیل کننده هم دیگه. یکی از اون افراد بسیار بسیار محبوب برای من
خود شخص مهندس رهنماست، مهندس فرهاد رهنما که من برنامه بزرگ. بله من در یه پروسه بعد از در واقع پابلیش شدن طبقه 16 با ایشون در ارتباط قرار گرفتم. یعنی همینطوری مثلا ایشون هم فکر کنم کانادا الان، ایشون بیشتر تایما ایرانن فکر میکنم تا جایی که من نمیدونم، ولی خب با پسر کوچیکشون که من در ارتباط بودم، خیلی ارتباط سازنده و دوستانه جذابی هم بود، ولی با شخص ایشون به واسطه یه پروژه‌ای که ایشون داشت من در ارتباط قرار گرفتم. حالا اسم می‌کردم که انگار اون سینرژی که پشت فکر کردن یک مجموعی به اسم رهنما بود هم دارم میبینم، یعنی بین خود ایشون و شخص آقای وحوشی، چون اون ارتباط هم همین ارتباطه بود تقریبا که بین آقای وحوشی و بقیه داشت برقرار میشد و ایشون هم یه فرد صنعتگر بسیار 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 جهان دیده و متفاوت و با یه سری به نظر من کوله باری از تجربیات به علاوه یک مایندست بسیار قدرتمند، یه مایندستی که تو برای بحث کردن با این فرد احتیاج به این داری که تقریبا نصف دانش دنیا رو داشته باشی، وگرنه نمیتونی بحث کنی و نه تنها نمیتونی بحث کنی، وارد بحثی بشی احتمالاً خودتی که به نتیجه میرسی که با من داشتم اشتباه میکردم. برای من خیلی درس داشت این ارتباط و در این حال که ایشون هم به نظر من یکی از شخصیت‌های مهم زندگی محسوب میشه. کلا آدم‌ها به نظرم خیلی مهمن تو زندگی، این چیزیه که شاید خیلی‌ها بهش توجه کمی دارن. ببین بیزنس‌ها عوض شده دیگه، مثلا چه می‌دونم یه روزی نون می‌فروختیم، یه روزی تابلو می‌فروختیم، یه روزی اصلا می‌فروختیم خودش جدیده برام، میدونی؟ چون من اون موقع اصلا به فروختنش فکر نمی‌کردم، و اینکه چه کار کولیه مثلا چند نفر راه بندازیم. آره راه بندازیم و فضا هم می‌طلبید دیگه، کسی این کار نمی‌کرد انگار جا مونده بود. اونم تازه من که حس آب گل داشتم، حس می‌کردم من که دبیرستان و راهنمایی داشتم می‌ساختم این کارو می‌کردم. خیلی جالبه. دو تا نکته‌ای رو داری میگی که منم تو زندگیم کاملا حسشون کردم، تجربه کردم و هم رو شخصیتم خیلی تاثیر گذاشته، هم روی خروجی‌ها. یک موضوع اون ماجراجویی و در معرض نقطه‌های مختلف و حوزه‌های مختلف قرار گرفتن و دو با یه شبکه انسانی متنوع کار کردن و ازشون یاد گرفتن. دقیقاً. و واقعا به نظرم دو تا چیز کلیدیه که تو رو میتونه از این رو به اون رو کنه. تو بخش اول مسیر شخصی و درونیه، تو بخش دوم مسیر بیرونی و اجتماعیه که میاد کمکت میکنه، ذهنت رو بازتر میکنه. دیگه غیر از این دوتا چه چیزی روی خلاقتر شدن علیرضا، تاثیرگذارتر شدنش اهمیت داشته و تاثیر گذاشته؟ چیزهای مختلف به نظرم، یعنی یه قسمتشو بخوام شخصی کنم چند تا چیز مختلف بوده. یکیش این بودی که من وارد دنیای دیزاین شدم. قبلش انیمیشن کار میکردم، قبلش برنامه نویسی کار میکردم، نجاری کرده بودم. همه اینا یه رکن خلق کردن و خالقیت با خودشون داشت، ولی خب اونجا که دیگه میفهمیدم حالا دیزاین چیه، بعد یه زمانی هم بود که دیگه پروداکت دیزاین شده بود، مثلا یه چیزی به اندازه موهای سر هم یو آی دیزاینر وجود نداشت و داری میرسی به دستیار؟ نه دارم میرسم به اون دورانی که من میتونستم یه چیزی رو روی کاغذ بکشم. یعنی هنوزم که هنوزه مثلا ابزار اصلی من هنوز کاغذه. این فضا به علاوه خود برنامه نویسی، یعنی دوتا انگار قسمت مختلف از مغز منو این دوتا داشتن تقویت میکردن. یکیشون از جنس بیلد کردن و یکیش ویژوال بوده، یکیش بک اند بوده به خود معروف. آفرین. ببین یکیش مثلا اینطوری بود که تو وقتی یه چیزی رو میتونی تصور کنی و بکشی، خب اوکی این که دیگه تموم شد. یکی دیگه‌اش این بود که من الانم خیلی کمکم میکنه، میفهمم اینو میشه اجرا هم کرد. اون موقع خودم اجرا میکردم. یه جمله‌ای از استیو جابز اون موقع خونده بودم که میگفت هر کسی باید برنامه‌نویسی یاد بگیره چون این کار بهش کمک میکنه بهتر فکر بکنه.
که من اون موقع خیلی اینو میفهمیدم، یعنی به مسائل مختلف زندگی مثل یه تابع مثلا نمیدونم چی سی پلاس پلاس نگاه میکردم، میدونی که این بعد این کارو بکنه، ریترنش بعد این باشه، ورودیاش ایناست، اگه مثلا اینجا این اتفاق افتاده این به معنی مثلا ران تایم اروره و مدل میکردم همه چیزو. دیزاین هم همینطور، دیزاین هم خب از اینجا به بعد من دیولپمنت رو تصمیم گرفتم انجام ندم و وارد دیزاین شدم. باز اینجا یه شخصیت دیگه تو زندگی من نقش کلیدی بازی کرد و اینا، آقای مسکین، مهدی مسکین. من وارد راهنمایی شدم، مدیرم ایشون بود. خیلی هم بنده ایشون رو دوست دارم، خیلی زیاد. بعد خب من برنامه نویس به معنی تجاری نبودم، به کسی بودم که خب به سری پروژه‌های شخصی کوچیک انجام داده بود، ولی پروژه از نظر ساید فنی قسمت مثلا ریاضیاتی یا محاسباتی پیچیده‌ای داشت. و دیزاین و اینا هم با فتوشاپ انجام داده بودم. بعد فتوشاپ رو آورده بودم روی مطلب، روی سی پلاس پلاس، هر کی میدید نمیفهمید که این چجوری یو آی داره. حتی مثلا داورای خوارزمی. بعد من اومدم راهنما و اون پروسه‌ای که من درگیر پروژه هدفون شدم، ما یه تیم فنی داشتیم بیرون راهنما، یعنی بیرون دفتر اون جایی که ما بودیم، و ایشون خیلی منو پوش کرد که برم و مدیریت محصول رو بخونم. اون موقع فیلد جدیدی بود، خودشون هم یه دوره گذرونده بودن و خودشون هم شریفی بودن. خیلی من فشار آورد که اینو بخونم. من پس می‌زدم، گفتم من برنامه نویسم، من سرم تو لاک خودمه، بذار من کارامو بکنم، من میخوام مثلا شازمو بیارم، مثلا ایرانیش کنم فلان. این درگیر یه چیزایی بودم که به نظر خودم خیلی الان که بهش نگاه میکنم خنده داره. اونم جزو آدمایی بود که مثلا منو خیلی خوب فهمیده بود که چجوری باهم تا کنه و اینا. یه روز اومدم دیدم کیبوردم نیست. زنگ زدم و اینا، گفتم آقای مسکین من کیبوردم نیست و اینا، میتونم از اتاق بغلی بگیرم اینو، یکی فکر کنم کیبوردم برداشته. گفتم من برداشتم. حالا فکر کنم خودش هم یادش نیاد که این اتفاق افتاده بود. بعد من یه مدتی بدون کیبورد کار کردم. گفت رمز کامپیوتر رو برداشتم، بدون کیبورد کار کن. یعنی چی؟ ببینیم به من توضیح میداد. کیبورد خود با موس میری؟ آره من با اونم سعی کردم برنامه بنویسم، خب ولی نشد دیگه، خسته شدم، دیدم خب نمیشه. بعد بهش گفتم خب من الان چیکار کنم، صبح میام شب میرم و اینا. گفت اون مقاله‌ای که دادمو بخون. گفتم خب اونا من نمیتونم بخونم، انگلیسی ان و سخته و اینا. گفت سرچ کن آروم آروم، هفته یه دونهشون هم بخونی کافیه. اینجا درسم میخوندم دیگه. این شد که من شدم مدیر محصول. بعدم کیبوردمو پس دادن دیگه، برنامه‌نویسی رو دوست نداشتم خدا وکیلی. یعنی اونها یه چیزی تو من دیده بودن که من خودم نمیدیدم. اونها این بود که این ابعاد مختلف من به واسطه قسمت نالج بیسش و قسمتی که من یک شخصیت اجتماعی داشتم و داشتم انکارش میکردم، اینا میتونن با هم دیگه شخصیت مدیر محصول بسازن. و من مدت‌ها با قایم کردن سنم داشتم اون تیم مدیریت میکردم، با بقیه هم تعامل میکردم خیلی خوب، ولی 18 سالم بود. جالب. اینم اون قسمت جذابش بود که همین رو کمک کرد که خب یه فضای دیگه ایجاد بشه. یه سوال بپرسم. ما در مورد خود خلاقیت و چیزایی که روش تاثیر گذاشته روی خلاقیت علیرضا صحبت کردیم. بیا حالا نگاه کنیم ببینیم که تو چطوری هر کدوم از این ایده هایی که می اومد و میخواستی استارت بزنی رو هی بهتر و بهتر کردی. یه اشارات ریزی داشتی، مثلا گفتی ما رفتیم تحقیق کردیم، به این نتیجه رسیدیم که روی این موضوع اگر سرمایه گذاری کنیم و وقت بذاریم و انرژی بذاریم و ادامش بدیم خروجی بهتری داره. دیگه غیر از این تحقیق کردن چه چیزایی توی توسعه خود ایده به تو کمک میکرده و حتی میکنه الان؟ ببین من مسیر بعدش خیلی مسیر پیچیده بود برام. مسیری بود که هم زندگی شخصیم دچار تغییر و تحولات جدی شد، هم کارام، و یه سری سوالای بزرگ برام به وجود اومد که آقا چجوری شرکتی که مثلا 1000 نفر پرسنل داره کار بانکیشو انجام میده، ما 10 نفریم، چجوری گیر کردیم تو این؟ و اصلا یه پترنی رو میدیدم که این کارهای من اینطوری رشد میکنم، میرسن به یه جایی متوقف میشن. حالا متوقف شدن یا فیل میکرد یا مثلا همینطوری میموند یه سال.
رشد کردن خود بیزنس رو داری میگی؟ دقیقاً. و طبیعتا خودم متوقف میشدم وقتی کار عملیاتی اونور نداشتم، خودم بیکار میشدم، مثلا رو سراغ ایده جدید یا کار جدید یا اصلا همون رو نگاه می‌کردم گفتم خب چه خوبه. ببین تو صحبتات یه اشاره‌ای داشتی که یه جایی به بعد ذهنیتت رفت سمت این که بری یه چیزی رو راه بندازی، خودت بعد از اینکه سیستم روی غلطک افتاد رهاش کنی بری سمت دقیقاً یه موضوع دیگه. آره یه کوچولو ولی الان داری در مورد یه چیز دیگه‌ای صحبت می‌کنی. این هنوز قبلش آخه. آره هنوز اینجا نرسیده بودم به این موضوع. من یه تجربیات دیگه اینجا رفتم برای خودم پیدا کنم. آزارت نمیداد چی؟ این موضوع که من اومدم یه بچه‌ای رو خلق کردم، پرورشش دادم، به جایی رسیده و الان یه ایده جدیدی اومده که بیشتر از این بچه‌ای که الان دارم منو داره قلقلک میده دنبال کنم. چرا آزار میده هنوزم؟ چجوری کنترلش میکنی؟ چجوری مهارش میکنی؟ ببین یه راهی که الان براش پیدا کردم حساب راهی که قبلا داشتم حالا توضیح میدم فرق میکنه. راهی که الان پیدا کردم اینه که بهش به این اولیه که بوده مهلت میدم برای اینکه به اندازه کافی منو جذب کنه. مثلا میگم 3 ماه به این فکر میکنم، اونم که حالا اتفاق خاصی براش تو 3 ماه نمیفته، خودمونیم. اگه شد که شد، اگه نشد حالا فکر میکنم. عموما هم میشه، یعنی اون 3 ماهه باعث میشه من یه دور خودم به تکاپو بندازم و بدونم که به اونم نمیتونم دست بزنم. یعنی اینم هست، میدونم که اون تو آیس باکسه، قرار نیست کسی بره سمتش. میدونی چرا این سوال پرسیدم؟ چون این آدمای ماجراجو از این جنس، خود منم شبیه تو هم تو این موضوع و 1000 تا شاخه به شاخه پریدم و هنوزم همین مدلیه. خیلی چیزا وسوسه‌شون میکنه و یک جاهایی وقتی به لحظهشون نگاه میکنن، اون جایی که وایسادن نگاه میکنن، یه ترس عجیبی توی وجودشون شکل میگیره که داری چی کار میکنی؟ بالاخره تو کی؟ تو چی؟ کدوم یکی از اینها هستی؟ این عناوین شغلی، این بیزنس ها، این کارهایی که داری انجام میدی. و بعد چون داریم توی دنیایی هم زندگی میکنیم، درسته قرن 21 که آدمایی که چه میدونم جنرالیست هستن اهمیتشون بالاتر رفته، مثل قرن 20 نیست که همه باید متخصص باشن، ولی باز یه صدایی، یه پژواکی اون ته ذهنت داره میگه که هی داری میپری اوضاع خرابه، توی هیچی متخصص نمیشی و یه آدمی میشی که توی موضوعات بسیار زیادی رفتی و به عمق 5 سانت تجربه و دانش و مهارت کسب کردی. و چون اون تایید بیرونیه رو نداره، آدم هم دچار عذاب وجدانی میشه، هم دچار ترس. برای همین برام جالبه که بدونم چجوری جلوش مقاومت میکنی. یکی از راهکارات این بودش که زمان میدی به خودت برای اینکه رها کنی یا بری چیزی جدیدی رو تجربه کنی دوباره برگردی. دیگه چی؟ ببین دیگه چیزای دیگه هست، خب ولی بذار اول اون ترسه رو بگم که چجوری باش مقابله کردم. ببین ترسه خب خیلی ترسه واضحی بود برای من، مخصوصا که من خودم اسپشیالیست میدونستم و هنوز هم تو بعضی از حوزه ها حس میکنم که به اون اعتماد به نفس اسپشیالیست بودن احتیاج دارم، هرچند که دیگه ندارمش تقریبا. ولی به مرور از این شاخه به اون شاخه پریدنه خودش یه هنری شد برای من. هم مدل درست پریدنش که زمین نخوری، هم مدل کاور کردن این با بعدی، هم مدل زنده موندن توی زندگی بزرگسالی به عنوان اینکه پول در بیاری و یه کاری بسازی که مثلا کش فلو پازیتیو باشه، و هم چیزهای دیگه مثلا آدم‌ها و مسئولیتشون اینجا جدید بود برای من. من قبلش تنها بودم، میتونستم راحت از این شاخه، الان 4 تا آدم دیگه هم بعد تصمیم برشون میگرفت. همه اینا کنار هم شد. خب بعد خب من میپریدم دیگه، طبیعتا با این فرض میپریدم و یه جورایی جرقه اصلیش از اینجا خورد که من ارزش کاری که یاد گرفته بودم و از دوره‌ای که وارد شرکت فیروزه شدم به عنوان کسی که کار ویسی داره میکنه، به عنوان کسی که اون ور میزه و داره روی استارتاپ ها در واقع. من اصلا نمیدونستم فیروزه. نمیدونستی؟ آره من قبل از 2-3 ماه قبل از کرونا وارد فیروزه شدم. همین در جواب این سوال که آقا چرا شرکت ها بیشتر از این رشد نمیکنن، شرکت های من، یعنی خستم شده بودم،
3-4 تا ایده دیگه هم زده بودم، همشون خورده بودن زمین دیگه. خسته بودم واقعا. بدهی هم داشتم، همه کارامو فروختم و اومدم رفتم فیروزه. تجربه بی‌نظیری هم بود واقعا برای من. هم یه ثباتی بهم داد، هم بعدش رفتم سربازی، ثباتمو واقعا اونجا بیشترم کردم. دوران پندمی رفتی سربازی؟ آره. اوه. و خیلی جذاب بود. خلاصه من اونجا یه ارزشی رو پیدا کردم که قبلش اصلا فکر می‌کردم این ضد ارزشه. یعنی خیلی فرق می‌کنه بین اینکه تو یه چیزی خنثی داری یا یه چیز ضد ارزش داری. این خنثی نبود برای من، این یه ضد ارزش بود که بابا تو الان چیکاره‌ای؟ مثلا خودتون می‌خوای تعریف کنین چی میگی؟ بعد آروم آروم فهمیدم که این که من الان یک کوچولو زوم اوت کردم، از بالا دارم به این همه میتونم نگاه بکنم و از مارکتینگ چیزایی میفهمم به دلایل مثلا بقچه‌ای، از لاجستیک چیزایی میفهمم، از این به علاوه یه سری دغدغه‌های حقوقی و قانونی و اینا که تجربه کردم، قانون رو خوندم، نمیدونم یه جایی گیر افتادم رفتم یه قراردادی رو خوندم، با انواع اقسام اتفاقات تجربه کردنشون در واقع درگیر بودم. من یه جنرالیستی ام که خودش اسپشیاله. خب حالا به درد چه کارهایی میخوره؟ به درد این میخوره که چه میدونم مثلا شاید یه فیلد مطلوب من شاید نباشه ولی مثلا مدیر عامل خوبی میتونه باشه. خب حالا مدیر عاملی رو من به سن و به تجربیات انسان محور بیشتر ربط میدم تا این چیزایی که الان دارم میگم، ولی خب اونها هم توش بود دیگه. یا چه میدونم مثلا من عضو خیلی خوبی میتونم برای یه هیئت مدیره 3 نفره باشم. خب چرا؟ چون اگه 2 نفر دیگه به قسمت‌های دیگه فکر کنن، هر چی بمونه من میتونم بهش فکر کنم. و خیلی چیزهای دیگر رو فهمیدم این وسط به واسطه این که تو شرکت مالی داشتم کار میکردم. یعنی مثلا حاکمیت شرکتی رو من میفهمیدم و میشنیدم و نمیدونستم چیه و بعدش فهمیدم که این همون چیزیه که ایراد کار من بوده و هر جای درستش کردم ایراد حل شده. یا خیلی چیزهای دیگه، مثلا اینکه چرا ما روی شرکتی به خاطر آدم‌هاش اینوست می‌کنیم یا به خاطر آدم‌هاش اینوست نمی‌کنیم، یا به خاطر محصولش یا به خاطر هر چیز دیگه. یا حتی فرهنگ سازمانیش. آره فرهنگو که خب خیلی سخت‌تر میشه به عنوان ویسی فهمید، به عنوان کسی که بیرون گوده. ولی دیدم من بعضیا نیرویی میفرستن میره 6 ماه میشینه اونجا بعد تصمیم میگیرن. اتفاقا من یه مأموریت این شکلی داشتم. ما یه شرکتی داشتیم توی مجموعه فیروزه که الان خیلی شرکت موفقیه، کارش هم ساپلای چین رستورانا و کافه هاست به اسم تازه بار. من یه مأموریت اینطوری داشتم که برم تو اون شرکت و ایرادیابی کنم به واسطه حالا تجربه بقچه و خیلی تجربه فوق‌العاده‌ای برای من بود، چون همه مجبور شدن از اونجا برن و من دوباره آدما رو آوردم، یه سری آدمای عجیب غریب کنار هم دیگه اومدن و بعدم که من رفتم استفاده رفتم سربازی. ولی نماینده هیئت مدیره بودم اونجا. خیلی تجربه بی‌نظیری بود بر من و فکر کنم این جنرالیست بودنت هم خیلی داشته کمکت می‌کرد. خیلی زیاد، خیلی خیلی زیاد. چون تو چند پتانسیلی هم هستی یا نه؟ انجی کاراکترهای مولتی پتانسیال تو میشناسی؟ یک کوچولو باز بیشتر. ببین اومد تخصصی تر شد این جنرالیست بودن از اواخر دهه 90 قرن 20. یه واژه‌ای خلق شد به اسم چند پتانسیلی که حالا می اومدش به جنرالیستایی که تو 4-5 تا حوزه واقعا حرف بر گفتن داشتن، یعنی میتونستن تبدیل به یه متخصص بشن داده میشد. یعنی انقدر مثلا طرف خروجیش چه میدونم توی کارآفرینی خوب بود که میتونست به عنوان یه متخصص کارآفرین مثلا محسوب بشه، تو کدنویسی انقدر خوب بود که میتونست توی اون حوزه باشه، توی نوشتن انقدر خوب بود، توی صحبت کردن انقدر خوب بود و یه مقدار پیشرفته تر جنرالیستا شد. چون ما وقتی داریم در مورد جنرالیست صحبت میکنیم کسایی هستن که آشنایی نسبی از حوزه‌های متنوع دارن. خب ولی وقتی داریم در مورد آدم چند پتانسیلی صحبت میکنیم، این آدم ها توی هر کدوم از این کار رفتن 3 سال 4 سال زمان گذاشتن، آدمایی بودن که پتانسیل این رو داشتن تا آخر عمرشون توی اون حوزه تبدیل بشن به یکی از KOL‌ها و
پیشرفت کنن و آدمای تاثیرگذار باشن، ولی به خاطر ویژگی‌های دیگه‌ای رفتن سراغ اون موضوع دیگه و تو اونم هی خوب بودن. من فکر می‌کنم تو هم از این جنس باشی، چون ممکنه مثلا 10 تا مسیر رو رفتی ولی توی 6 تاش واقعا آدم خوبی و با خروجی بودی و بعد هی به مرور همه اون مهارت‌ها جمع شده رفته روی موضوع بعدی، ازشون کمک گرفته شده، تو اون هم بهتر و بهتر شدی. آره فکر میکنم الان در موقعیتی هم که میشه یک کوچولو اینو همگرا بکنم. به تو 4-5 سال گذشته زندگی من همه اینا در حال واگرا شدن بوده. یعنی من از یه جایی که فکر میکنم دارم میپرم توی استخر پریدم توی اقیانوس. خب توی اقیانوس خیلی سختی های مختلفی رو تجربه کردم، مالی، غیر مالی، نمیدونم، خانوادگی، کاری خیلی زیاد. هر کاری میکردم اینو جمعش کنم نمیشد. به این نتیجه رسیدم که خب اوکی، چرا باید این کارو بکنم؟ بذار من با جهت این موج‌هایی که میاد حرکت بکنم. و دیرم که نمیشه، یعنی این دیر نشدنم یه چیز جدیدی بود. قبلش همش تون عجله داشتم که این بشه اون بشه، بعد این کارو بکنم، اینو تیک بزنم اونو تیک بزنم و اینا. این تغییر مایندست خیلی کمکم کرد و الان که دارم با حرف میزنم باز همگراتر از قبله. از یه جایی به بعد توی سال پیش من که تصمیم گرفتم یک کوچولو تمرکز کنم، الان خودم رو از برآیند همه اون اتفاقا آدمی میدونم که میتونه با محصول سر کله بزنه. حالا آیا دیزاینه، آیا مارکتینگه، آیا دیولپمنته، آیا سیلزه، آیا استابلیش کردنش به عنوان کمپانیه، به عنوان شرکته، آیا کار مالیه، آیا کار حقوقیه. مرسی. نمیخوای دیگه، من مجبورم دستش خواهم. این باعث شد که من خودم رو بیشتر آدم پروداکت بدونم و از اون کانسپت شروع کننده و اینا هم یه مقدار زیادی فاصله گرفتم الان. یعنی اینطوری هم که راههای دیگه‌ای پیدا کردم که اون حسه رو اقناع کنه. مثلا تو لزومی نداره هی بری کار جدیدی رو بسازی، میتونی خب یه فیچر جدید بسازی یا لزومی نداره فیلدتو عوض کنی. مثلا من اینو توی وانا خیلی تجربه می‌کردم که وانا برای من یه حیات خلوت بود که بدون کسی بهم گیر بده بتونم مثلا تو صنعت مالی کار کنم، برم مثلا برای یه نفر یه پروژه‌ای بزنم، سر در بیارم از کارش، اگه دوست داشتم بیشتر درگیرشم، یا با رقیبش مثلا همکاری کنم و بفهمم که حالا مثلا اون داره چی کار میکنه، از برآیند این دو تا یه چیزی بفهمم، یا اینکه اصلا برم از اینجا مثلا تو کاشی، از کاشی برم توی صنعت غذایی، از غذایی بیام برم توی صنعت دیگه. تو هم که ماجراجو. آره اون حیات خلوتم، کسی دیگه نمیتونه گیر بده بهم که آقا تو داری چی کار میکنی، ما کلاینتمونن، ما هم یه آژانسیم، این مشتری رو سوار کردیم، هر جا هم بگه ما باید ببریمش. خیلی نمیتونیم تصمیم بگیریم در مورد اینکه کجا ببریمش. میتونیم تصمیم بگیریم سوارش نکنیم، ولی نمیتونیم بگیم آقا اینجا نمیبریمت. و این خیلی کمک من میکرد. بعد اتفاق دیگه این بود که من یاد گرفته بودم از یه چیزی که داره خودش نتیجه میده چیزهای دیگه‌ای بسازم که اونا هم نزدیک بهش باشن و نتیجه بدن به واسطه بودن اون اولیه. حالا مثالش بیشتر تو همین دستیار مشخص میشه. دستیار که اومد بیرون، خب بعدش خیلی اتفاقای جذاب و هیجان انگیزی بر من افتاد، مخصوصا این که من از کار وانا در واقع فاصله گرفتم و وقتی که برگشتم، این دلیل فاصله گرفتن دلیل شخصی بود. یعنی موضوعی توی زندگی شخصی به وجود اومده بود که نمیتونستم توجه کنم به کار. رفتم به شریکم گفتم آقا بیا تو اینو بردار، من استعفا میدم میرم، اگه سالم بود تو سالم بودی، من سالم بودم، این بیزنسه بود، من برمیگردم، اگه نه که ببرش جلو دیگه، چیکار کنم نمیتونم. و رفتم و وقتی برگشتم دیدم نمیخوام درگیر وانا باشم در اون مقطع زمانی. من یه تجربیاتی دارم که دارم توی جاهای دیگه ازش بهتر استفاده میکنم. ما دستیارم هم توی سرمایه‌گذاری کرده بودیم، روش یه گوشه افتاده بود بنده خدا. و وقتی برگشتم دیدم من بیشتر به درد اون کار میخورم. حالا افتادم تو دل دستیار. از این جای بعد خودم رو محدود کرده بودم با یه سری دیوارهای اخلاقی که کار دیگه ای نکنم. یعنی پروژه جدیدی رو شروع نکنم. یا تا حد ممکن کشیده بودی افسار اون ماجراجویی و یادگیری و اون. دقیقاً. و حتی وانا هم داشتم باش این برخورد میکردم. یعنی من توی وانا فاصله گرفته بودی چون تنوع موضوعات و دقیقاً نمیتونستم اصلا هندل کنم.
وانا هم من برای همین داری الان میگی که داشتم همگراتر میکردم همه چیزو. آره داشتم هرس میکردم بیشتر. یعنی آگاهانه اومدی یه جا فاصله گرفتی، داری یک دنیای بزرگتری و کلبینی رو انتخاب میکنی که به کجا برسی، به چی برسی؟ نمیدونم، شاید این کلمه از یه نیازی داره میاد دیگه قاعدتا، اینکه من برم تاثیرگذاری بیشتر فکر کنم. یعنی شاید اون چیزی که منو گیر انداخته بود تاثیرگذاری بود، چون اینو تاثیرشو میدیدم رو زندگی آدم‌هایی که یوزرش بودن. بعد توی وانا من نقشم شده بود مدیر فروش دیگه، اواخری که درگیرش بودم اونجا دیگه اون حسه رو تا حدی میگرفتم، بعد دیگه از اونم دیگه خوشم نمیومد. اینطوری بودم که دیگه خب نمیخوام اصلا درگیر این حوزه باشم و ترمینیتش کردم. این مثلا مال اوایل امساله، یعنی اواخر سال پیش در واقع. و دستیار تبدیل کردیم به شرکت و دیگه این بعد هر کاری می‌کردم مربوط به دستیار بود. یعنی ما اومدیم یه پروژه ساختیم به اسم دستگیره، از دستش مشخصه که واضحاً در تکمیل دستیار بود. دست اولو ساختیم که یه نیوزلتر بود مستقیما مرتبط بود با دستیار و هی چیزای دیگه‌ای که حالا ممکنه اسمشون دست توش نشته باشه، ولی میدونستم که داره به یه قسمتی از این کمک میکنه. خودش هم که خب میدونی گاو شیرده بازی ما بود دیگه، حالا از نظر ترافیکی و از نظر مالی، و نیاز بود که یه بار پوست اندازی در موردش انجام بشه از یه پروژه‌ای که توی حیات خلوت ایجاد شده بود و روش مثلا سرمایه گذاری شده بود. ایده‌اش از کجا اومده بود؟ من یه پروژه رو 97 دیزاین کرده بودم برای اینکه یه سری ابزارا دم دستم باشه، هابیت میکر رو نمیدونم تایمر رو تو دو لیست و اینا. بعد اینا رو همه رو ریخته بودم توی صفحه‌ای، این یه جایی بود. خب نیازهای شخصی خودت قاعدتاً بوده که همه رو یک جا داشته باشی. قبلا هم یه چیزایی اینطوری دیده بودم، حالا میگم بعضیاشون مثلا اون لحظه که داشتم انجام میدادم نمیدونستم من اینو کی دیدم، چون اصلا یادم رفته بود. مثلا شبیه صفحه آی گوگل بود، نمیدونم آی گوگل رو یادته یا نه. آی گوگل یه چیزی بود شبیه یاهو. خب یعنی اون کثافت یاهو رو گوگل اومده بود شبیهشو ساخته بود واسه اینکه تو بتونی یاهو رو میتونی کاستومایز کنی. دقیقاً یاهو رو کاستومایز کنی، ولی همونقدر مثلا اخبار بخونی، نمیدونم چرت و پرت ببینی، آب و هوا ببینی، همه چی یه جا در دست. تا مدت طولانی هم رقابت کرد، بعد شاتدانش کرد. اسم اون رو گذاشته بودم گیلاس. به یه دلایلی من اینو دوباره دیزاینش کردم که یه ویدیو دارم توی یوتیوب، مثلا می‌خواستم اسکچ رو درس بدم. یعنی افتادم دور کانتنت تولید کردن، برای اینکه اسکچ رو درس بدم باز کردم فایلامو گشتم و اینا، گفتم بذار این پروژه رو ریدیزاین کنم. خب این شد که من اون رو ریدیزاین کردم، ویدیوش هم هست. بعد اونجا من یه اکستنشن داشتم چندین سال، 17 سالگیم داشتم تا همون فکر کنم 23 4 سالگیه که دارم دستیار دیزاین میکنم. اصلا اون صحنه دیزاین شدن دستیاره که اون اکستنشن هم هست، چون با کروم کار میکنم. سنمو مینوشت، اسمش موتیویشن بود، هنوزم هست. مثلا مینوشت 17 ممیز مثلا 5 2 1، بعد این کنتور مینداخت و تو میدیدی که داری پیر میشی. خب اینجا فهمیده بودم که اون صفحه رو میشه اووررایت کرد. دستیارم که می‌خواستیم بسازیم در واقع پیش‌فرضم این بود، اسمم نداشت، لوگو هم نداشت. این حالا ببینی ویدیو رو خیلی باحاله. اینجا فکر می‌کردم که بالاخره ما نمیتونیم اینو بیاریم روی اونجا به عنوان یک ایرانی، و فهمیده بودم که میتونم به عنوان شخص خودم استفاده کنم ازش. بعد دیزاینش که کرده بودم، یه کارآموزی هم داشتیم که دادم به اون و اینو دیولپ کرد و پابلیش کردیم و اومد بالا و یوزر هم گرفت، شد 170 80 نفر. بلافاصله من چند نفر جدید درگیرش کردم، دیزاینش رو عوض کردم، کاربردی ترش کردم، گیر و گورای اون 170 نفر رو پر کردیم. با شریکم صحبت کردم، گفتم یه پروژه انقدر پول میخواد، بیا پول بذار. اونم پول گذاشت، منم پول گذاشتم، یهو دیولپ شد و نسخه اصلی دستیار توی 12 شهریور 1400 اومد که یه توییت من کردم که توییت خیلی ترکوند و آدم‌ها خیلی توییتش کردن. آره اون نسخه دوم دستیار بود. من فکر کنم تو توییتت هم در مورد نیاز شخصی خودت توضیح داده بودی که دوست داشتم همه چی فراهم باشه. آره دستیار ترکوند واقعا. یعنی بعدش مثلا یه عالمه آدم اومدن فیدبک‌های مثبت، ولی باز با این حال چون وانا پول در می آورد و نقش کلیدی و مسئولیتی زیادی داشتم نسبت به آدم‌ها و اینا، من درگیر وانا بودم تا یک سال. این موازی داشتی میورد جلو. ولی آره بود، تیم داشت، مثلا دفتر داشت بعد از یه مدتی، ولی نقش من خیلی نقش کم رنگ تری بود. 1.5 سال اینا حدوداً دستیار اینطوری پیش رفت، بزرگتر شده بود و اینا. از سال پیش این موقع ها من دیگه ددیکیتد درگیر دستیار بودم و دیگه از اول امسال
1402 به عنوان یک وانا رو بستی؟ نه وانا هم پروندهشو هست. برای خودت؟ آره پروندهشو برای خودم بستم ولی وانا هم هست وجود داره. یعنی نه برای خودت منظورمه. آره یعنی کلا تسکی ندارم توی وانا. این شد که دستیارم خیلی رشد کرد. یعنی مثلا از نظر تعداد یوزر از همین موقع سال پیش تا الان مثلا 10-12 برابر شده. بیزنس مدلش و اینا چه مدلیه؟ بیزنس مدلش رو پروموشن سواره فعلا و از اون مانیتایز شده، کش فلو پازیتیو شد توی اوایل تابستون، توی وسطای تابستون به سمت اواخرش بریک ایون کرد و هزینه‌ای که کرده بودیم رو در آورد. الان سود میده. خیلی بیزنس جذابیه. هر ماه داره بزرگتر میشه، یوزراش بیشتر میشن، کاربردش بیشتر میشه، پروژه‌های جدید داره بهش اضافه میشه. یه کوچولو از اون پوله رو مثلا ما درگیر میکنیم با پروژه‌های دیگه که میتونن خلق ارزش بکنن تو قسمتی از دستیار یا تو خود دستیار. همکاریامون خیلی قوی تر شده، افراد جدید و پرپتانسیلی به تیممون اضافه شدن و یه چیزی که بخوام به عقب برگردم نگاش بکنم اینه که من اهمیت داشتن مثلا شرکای خوب و هیئت مدیره خوب و فکرای خوب رو تو گذشته خب خیلی دقیق تر دیده بودم. امروز روز هم باز تو دستیار دارم این دقیق تر میبینم که این چقدر نقش داره، چه شخصی چه بیزنسی. چه جایی که تو مثلا کم میاری یه نفر باید کمکت کنه یا یه چیزی رو واقعا با obvious بودنش نمیدونی. یعنی مثلا الان میدونی روزه یا شبه و این نگاه میکنی آسمون رو میگی واقعا روزه یا شبه. فرق کافیه که یه نفری که برای تو به اندازه کافی حرفش سندیت داره و آتورایزه به تو بگه آره روزه برو جلو. این نقش و نقش بیزنسی از جنس این که من آدمایی رو دور بر خودم دیدم که تو موقعیتایی بودن که اگه من می‌خواستم موقعیت رو به دست بیارم باز به قیمت همین هزینه‌های قبلی بعد یه بیزنسی رو می‌زدم زمین که یادش بگیرم و بودن این آدما کنار من خیلی کمک کرده و تجربیات اون خیلی توی دستیار و بزرگ شدنش توی این 6-7 ماه گذشته نقش کلیدی داشته. یکیش یه فردیه که در واقع به عنوان اینوستور وارد مجموعه ما شد با فرض اینکه ما خب پول وانا رو خرج دستیار می‌کردیم، بعد با ماجراهای اینترنت ایران اون پول کم شد. ما تصمیممون اینطوری شد که دستیار رو ببندیم یا همه پروژه‌ای که داشتن تغذیه‌شون از طریق وانا بود رو ببندیم. بعضیاشون اینطوری اکسکلود شد از ماجرا و اینوستمنتمون و به همراه اون اینوستمنت یه فردی که آقای آهی نام دارن ایشون که درگیر کار شدن. بعد از اون ما میگم باز به اهمیت این ارتباطه بخوام برگردم بگم که آدما چقدر نقش دارن. ما یه فردی رو از یک شرکت بزرگی به عنوان سیلز منیجر و بیزنس دیولپر به صورت مشاوره‌ای و بعدم به عنوان شریک اضافه کردیم به مجموعمون، آقای خانی. و آدمایی بودن که این سری ببین من یه تجربه دیگه داشتم انجام میدادم. من قبلش تصورم بر این بود که بعد با آدم‌هایی کار کنم که از من کمتر میدونن که بتونم بهتر مدیریتشون کنم. میدونم چی میگی. و ریاست نسبت به مدیریت برام ارجحیت داشت. من کلا فکر کنم مدیریت رو خیلی کوتاه تجربه کردم. خب با اومدن این تیپ آدم‌ها به فضای ارتباطیم و فضایی که دیگه تو بالاخره سفره رو پهن کردی اینا هم نشستن، کارش هم دیگه نمیتونی بکنی، چه از نظر قانونی چه از نظر غیر قانونی. یعنی غیر قانونی منظورم اینه که کارهای شفاهی و انسانی و اینا. تو یه اعتباری رو خرج کردی، یه کارایی رو کردی، یه تغییراتی دادی که اینا باشن کنار هم دیگه. حالا باید مدل دیگه ای باشی. مدل از مدل مدیریتی به مدل لیدرشپ و اون فضای حرکت کرده و اصلا میدونی یه جاهایی باعث شده که من یه سری از مسئولیتایی که قبلا به دوشم بوده رو مجبور بشم دلیگیت کنم، مجبور بشم که بدم به یه نفر دیگه. این دفعه با اون دفعه فرق می‌کنه. من اون دفعه می‌خواستم که این کارو بکنم، این دفعه اگه نخوام هم نمیتونم. و یه سری مسئولیت‌ها رو اینجا بین خودمون تقسیم کردیم که این باعث شده من زمانم، انرژیم، فشار استرسیم کمتر شه، بتونم به قسمت‌های مهم‌تری که همینطوری که گفتم مثلا بیشتر پروداکت توجه کنم. آدمای دیگه هم هر کدوم نقش خودشون رو خیلی خوب میدونن و تو کار خودشون خبرن. اینم باز خیلی پوینت داره. یعنی من میدونم که اگه حرفی اون آدم میزنه من باید بپذیرمش. متقابلا برعکسش هم وجود داره. به خاطر اینکه اون آدم به اندازه کافی میدونه، از منم بیشتر میدونه و اگه داره در مورد مثلا یه آینده‌ای صحبت میکنه من باید پشت دست اون آدم بازی بکنم.
حالا نقش من اینجا یکم پیچیده‌تر هم شده. یعنی مثلا من نقشم بیشتر این شده که میبینم که خیلی وقتا این آدما ویژن رو گم میکنن، منم گم میکنم به واسطه اونا. ویژن چی هست اون وقت برای دستیار؟ ویژن دستیار اینه که بشه یه OSی برای زندگی، یعنی یه سیستم عامل برای زندگی کردن در ابعاد مختلف. یعنی تو صبح میشی، بوت میشی و میری تا شب که بتونی استراحت کنی. این کمکت میکنه کل اتفاقات کاری، شخصی، تفریحی، خانوادگی، نمیدونم مالی، تجاری فلان، اینا تو بهتر مدیریت کنی. و انگار یه قسمتش اینه که تو داری یه سری چیزا رو واگذار میکنی به یه تراستی و اون تراست داره به تو میگه که چی کار بکنی. این کاری که ما با سیستم عامل مثلا چند ویندوز یا مکینتاش میکنیم. ما یه سری از مسئولیت‌های بسیار پیچیده نرم افزاری رو واگذار کردیم به سیستم عامل که این کامپیوتر داغ نشه، بسوزه، یا بیشتر از حد روشن نمونه، یا باتریش اگه داشت تمام میشه به من بگو، یا فایلامو اینطوری سیو کن، یا مراقب امنیتش باش، یا اگه مثلا قراره این بپره به من بگو، یا همه این چیزهای دیگه. و تا حد زیادی هم روی آینده براوزر از OS قمار کردیم دیگه. میدونی مثلا بچهای ما احتمالاً چیزی به اسم دسکتاپ نمیبینن، چیزی به اسم مای کامپیوتر مثلا براشون بی‌معنی میشه، چون همه چیز اونوره. و امیدوارم اونور باشه با این وضعیت در واقع زیبای اینترنت. و اونجا داره بیشتر تکامل پیدا میکنه، سرعتش بیشتره. ما هم داریم سعی میکنیم بریم برای اون و کارهای دیگه مثل موبایل، مثل اتفاقات دیگه، و بیشتر اون OS آف لایف بودنه برای ما الان بیشتر ویژنه. ویژن خود علیرضا اون وقت چیه؟ ویژن علیرضا راستش یکم سوال سختیه، چون من در هیچ بازه‌ای از زندگیم نمیتونستم، یعنی نداشتم که برای کارم ویژن داشته باشم، برای خودم هم داشته باشم. یعنی یا این بوده یا اون بوده. ولی من دارم یه چیز میبینم. چی میبینی؟ بگو که من بنویسمش با منه. ببین، من احساسم اینه که تو با توجه به تجربه‌ای که تو راهنما داشتی، آدمایی که باهاشون کار کردی، از یک جایی به بعد رفتی سمت همگرا کردن همه چی، محدود کردن و نگفتن به سه چیزا که آدم تاثیرگذاری بشی و حتی میتونم بگم لول اپ کردی. چجوری؟ اگر یک زمانی بحثت این بوده که ترس دارم یکی بیاد از من بیشتر بدونه، الان آگاهانه دارم میرم کسایی که از خود من بهترین بازی و بلدن رو جذب میکنم، فضا بهشون میدم، کامل بهشون میسپرم تا بتونن اونها کار خودشون رو ببرن جلو، من آزادتر باشم، بتونم به مسائلی فکر کنم، محصولاتی رو طراحی کنم که توی زندگی آدم‌ها تاثیرگذارتر باشه. ببین معنا میگیرم از این جمله‌ای که گفتی، چون واقعا این سری چیزا برای من در طول زندگی ارزشمندتر شدن. مثلا بازی سینگل پلیر رو دوست ندارم. خب دوست ندارم خودم متکلم وحده موفقیت یا یه اتفاق خوب باشم. یا اون تاثیرگذاریه واقعا چیزیه که تفاوت ایجاد میکنه بین اینکه دستیار باشه یا نباشه. و من خیلی دوستش دارم، چون میدونم که این داره هر روز تعداد بسیار زیادی بار باز میشه، روی زندگی خیلی ها اثر داره. بعضیا زندگیشون دارن پای اون سیستمه با مثلا ساده‌شو میگم با تو دو لیست ما دارن انجام میدن. قبولم دارم که مثلا ابزار پیچیده‌ای نساختیم. خب ولی اون بیشتر تمرکز رو کاربرده بوده. آره، ولی سر نخ رو داشته. میدونی الان خوشحالم از این کاری که کردیم و خیلی از چیزهای دیگر رو حذف می‌کنیم. میدونی اون میگی اون وسوسه اتفاق میفته. مثلا من الان با وسوسه این که آیا در اینجا موندم کار درستی کردم یا اینجا منظور ایرانه بعد یا رفتنم گزینه بهتری بود. بهش داری فکر می‌کنی؟ همیشه فکر می‌کردم در طول زمان، مثلا در طول یک سال گذشته خب طبیعتاً بیشتر فکر می‌کنم، چون همه دوستای خوبم از دست دادم. یعنی من الان توی مثلا کانادا بیشتر دوست صمیمی دارم تا توی ایران، یا توی رندوم کشوری انتخاب کنم احتمالاً آدمای بیشتری رو توش پیدا می‌کنم. و من به شوخی همیشه میگفتم توی این 15 سال اخیر تجربیاتی ما داشتیم از بعد از 88 به بعد که هر شهری توی کشورهای مهم دنیا بریم جا برای خواب میتونیم پیدا کنیم. آره. و خیلی بده. من راستش بد و خوب رو نمیتونم
تشخیص بدم، چون اولا خودم ذی‌نفعش محسوب میشم تو تصمیم گیریش، دوما این که نتیجهش هنوز مشخص نیست حتی برای خودمون. و از ساید خوبش هم میتونم نگاه بکنم به این ماجرا. ولی من در مورد شخص خودم میگم، چون من خیلی درگیرودار اتفاقات مملکتی نیستم و تلاش میکنم نباشم و تا حد ممکنم ازش فاصله بگیرم. چیزی که حسش میکنم اینه که تو باید جایی باشی که خوشحالی، چه توی محیط کارت، چه توی محیط زندگیت، چه توی جفتش با هم، و خیلی خوش شانس باید باشی که این دوتا یه جا باشن. انکار ناپذیره تو اگه از یه شهر بری توی شهر دیگه از دور بودن خانوادت ناراحت مثلا نباشی، مگه اینکه خیلی خانواده بدی داشته باشی مثلا، میدونی، حتی اونم مثلا بعد از مدتی دلتنگیش هست یا مثلا دستشون میدی تازه دلتنگیش به دستت میاد. من جزو تا الان که دارم با شما حرف میزنم در این تاریخ جزو این آدمایی ام که هیچ وقت این دوتا از همدیگه برام توی دوتا شهر مختلف از نظر جغرافیا نیفتاده. یعنی هم اینجا رو خیلی دوست دارم، هم کاری که دارم انجام میدم دوست دارم و ازش معنا میگیرم، و همین که این نسبت به وسوسه‌های بیرونی که خب کم هم نیستن به خاطر آدم‌هایی که من باشون یه زمانی در ارتباط بودم و الان اینجا نیستن، داره هی بیشتر و بیشتر و بیشتر هم میشه از نظر هر جوری که حساب بکنی، از نظر سطح رفاه، مالی. اینکه اصلا من به خودم آدم تجربه گرایی میدونم، بعد الان دارم خودم انکار میکنم که این اندازه کافی تجربه گرا نیستی، چون الان این تجربه است که تو نداریش و نیازش داری. سادهش کنم، من به این نتیجه رسیدم که شاید بعد به اون وسوسه از یه در دیگه ای نگاه بکنم، دری جز مهاجرت. یه کوچولو هم از این جهت میاد که هر کسی مثلا توی ریتمی، توی یه ترندی پارو میزنه، من سعی میکنم برعکسش باشم، ولی خب الان یک کوچولو عقلانی تر دارم به این مسئله نگاه میکنم، یعنی لجبازی نیست. اینو میبینم که من که اینجا اوکیم، خدا رو شکر، با چیزی و مسئله بزرگی هم به اون شکل درگیر نیستم، ولی اون تجربه ماجراجویی رو هم دوست دارم و الانم بیشتر قابلیت انجام دادنشو دارم. با خودم اینو چیز کردم که خب هر گین مالی که دارم یه قسمت زیادیش رو خرج گشتن و جهان بینی بکنم. جهان بینی کلمه کلیدی منه، یعنی من فهمیدم که از کل اون وسوسه برام صرفا جهان بینیش جذابه، یعنی نه وال استریتش برام جذابه، نه آرامشش برام جذابه، حداقل الان، نه نمیدونم مثلا آدماش اونقدر برام جذابن، نه جمع جبری همه این چیزایی که برای من تو هر کدوم از اینا جذابه جهان بینیه. یعنی من دوست دارم برم ببینم مثلا اونا فلان چیزا. جهان بینیه رو قشنگ به معنی واقعی کلمه با اون تجربه زیسته که بری اون جهان رو ببینی داری میگی. دقیقاً، یعنی خرج مسافرت بیشتر برای من، چون خیلی نگاه آدمو فرق میکنه. من 2 سفر درون ایرانی با قصد زندگی کردن رفتم، یکیش جنوب بوده یکیش شمال، همین سال گذشته، رشت و قشم، در واقع رشت و سلخ. ببین با اینکه زمانش شاید با سفرهای دیگه هم برابر بوده یا حتی تو همون اسکیل بوده، من با نگاه رفتن برای موندن وقتی رفتم یه چیزای دیگه ای از آدم‌ها دیدم، یه چیزای دیگه از محیط اونجا دیدم، یه جور دیگه اطلاعاتی که میدیدم و نگهداری میکردم، لاگ میکردم، که اصلا با راننده تاکسی اونجا حرف میزدم فرق میکرد با دفعه قبلی. و بعدش که حالا اینو از کالبد زبان یا از کالبد مثلا چیزایی که واقعا آدما رو با هم دیگه جدا میکنه، مرزهای جغرافیایی، از اون خارج میکنی، تازه چیزای دیگه ای میبینی. و اینکه من واقعا استفاده میکنم از پیکسل به پیکسل اون دیتا، میدونیم، یعنی من یه آدمی رو میبینم روم تاثیر میذاره، خیلی ساده رد میشن ازش. توی کتاب How Google Works میگه که یه قسمتش یه تیتری داره به اسم لندن چه خبر، در مورد اینکه یه مدیری رفته لندن و خبر، یعنی سفرنامه چیزش اومده برای بچه‌هایی که تو گوگل بودن و تیمش بودن ایمیل کرده و گفته من تو این سفر این تجربیاتو داشتم. یه جمله جذابی به من میگه که من واقعا تجربهش کردم، یعنی عین جمله رو تجربه کردم. اونم این بود که میگه که آدما انکار میکنن که بینشی که از طریق یک راننده تاکسی توی کشور دیگه به دست میاد میتونه زندگیشون رو متحول کنه. و ما یه سفری داشتیم به قشم
ما سوار تاکسی شدیم از بندر عباس به سمت بندر پل که بریم زمینی، یعنی رو دریا بریم قشم. بعد یه راننده تاکسی ما رو برد که سابقه درخشانی در حوزه کارهای ناشایست داشت و توبه کرده بود. این موضوع بحث ما این بود که این تانکرای این بغل چی هن و اون گفتش که من قاچاقچی بودم و توبه کردم و دیگه این کار نمی‌کنم و اومدم شام راننده تاکسی. و بعد داشت داستان زندگیش تعریف می‌کرد بر ما اونجا میخوب شدیم و تا رسیدیم قشم و رفتیم توی اون اقامتگاهی که گرفته بودیم با هم حرف نمی‌زدیم مثلا. یعنی اینقدر هممون رو درگیر کرده بود. چیزای عادی هم میگفتا، یعنی مثلا محاسباتش رو گفت مثلا اگه یه دونه ماشین داشته باشی روزانه اینقدر درآمد داری، نمیدونم این ریسکاشه، این فلانه، این اینطوریه، من بچه دارم، من زن دارم. شروع کرد چیزایی رو گفتن که رو من خیلی تاثیر گذاشت، رو بقیه هم میدونم تاثیر گذاشته بود تو اون سفر. از اندازه دانشگاه برای من درس داشت. یه مکالمه مثلا 1.5 ساعت که ما آدما خوشش میومد تعریف کردنش، میدونی. حالا تو فرض کن اینو ببری توی کشور دیگه و همون تجربه هر داشته باشی، اصلا مسئله زمان نیست. میگم اون قصد خیلی مهمه. من قصدم خیلی توی دیدن جزئیاتیه که برای آدما معمولا کم ارزشه. از دل همشون هم این چیزایی که میبینی ساخته شده. میبینی اون سیگنالا رو همه میدیدن، اون خاطره شنیداری رو همه میدیدن، اون صف نونوایی رو میدیدن. برای من جذاب بوده. منم اینطوری بودم که من رفتم به یه سری آدم دیگه توضیح دادم که بیاین برای شما هم جذاب بشه. میدونی چرا من برگشتم گفتم به نظر من بده؟ چون برخلاف اکثر آدم ها تو داری در مورد مدل مهاجرتی میگی که این به معنای قطع کردن ریشه نیست. خیلی از آدم ها وقتی که میخوان مهاجرت کنن شروع میکنن ریشه های خودشون رو با ایرانی هایی که اینجا بودن دوستانشون قطع کردن و میبرن مثل یه درختی که حالا ریشه هاشو بریدی، یه تنهی حالا میخوای بکنیش توی خاک دیگه و تازه برن سمت این که ریشه بدوونن، رشد کنن، اکسپلور کنن، یاد بگیرن. ولی چیزی که تو داری تعریف میکنی و داری میگی که آقا من یه ریشه‌ای و اینجا پرورش دادم، شکل دادم، میخوام ببرم اونجا، کمک بگیرم از اون چیز جدیدی که دارم باهاش مواجه میشم، با اون جهانبینی جدیدی که به دست میارم که این ریشه ها رو کتوکلفتر رو بزرگتر کنم، قوی تر کنم. این خوبه. بعده باز فرمول منه. عدید من. چرا؟ چون فکر میکنم آدمی که این مدلی به مسئله نگاه کنه آدمیه که میگه من میخوام برم یه ارزشی رو تجربه کنم، یه ماجراجویی رو انجام بدم و بعد بیام دوباره بریزم توی زندگی شخصی خودم، زندگی شخصی که روی زندگی کاریم تأثیر داره، روی اطرافیانم تأثیر داره و باقی ماجراها. تو داری در مورد یه سفر درون ایران به جنوب صحبت میکنی که گفتگو با یک آدم ذهن تو رو درگیر کرده. ببین یه چیزی فقط اینجا بهت بگم، انکار ناپذیره. یعنی اگه اینو نگم اسم میکنم که قسمتی از اطلاعاتو ندادم که منجر به این شده که دروغ بگم. مثلا کسی که مثلا تصمیم میگیره بیاد یه بیزنسی رو راه بندازه، میره اون کار رو انجام میده، مثلا میره از کار قبلیش استعفا میده که حالا نو اکسکیوز باشه برای اینکه اون کار رو انجام بده. بعد حالا میره کمک میگیره که اون کار رو انجام بده. بعد مشورت میگیره، بیزنس رو راه میندازه، میشه یا نمیشه. یه جایی هم تصمیم میگیره، یعنی میفهمه که من آدم این کارم یا آدم اون کارم. خب همه هم اینو یه دور تجربه کردن دیگه. و راههای دیگه هم این وسط، یعنی پر از راههای چانک‌های دیگه شغلیه. منم برای این که بفهمم که آدم این کار هستم یا نیستم سعی کردم که دل ببرم، ولی نشده. نمیدونم، حس میکنم که یه ندایی هست که میگه نه نکن این کارو. حداقل این برای الان زندگی من نیست. اگه طرف دیگه خب دلایلی برای موندن که در گذشته منو انگیج میکرده هی در حال کمتر شدن هست. اما اگه نقش مدیا رو توش پررنگ بدونم، خیلی مثلا شاید 10% با تفاوت کنه با مثلا 10 سال پیش من. یه قسمتش هم اینه که واقعا من این سری اطلاعاتو ندارم و نمیخوام داشته باشم. میدونی من دوست ندارم واقعا این سریش رو بدونم، چون هم باعث استرس هم میشه، همون چیزایی که الان مزیت خودم میدونم و دست میدم به خاطرش. و در این حال اون چیزیه که همه آدمای دور و بر من میدونن. خب میدونن دیگه، من بخوام میپرسم ازش.
مثلا تو دست اول اگه تو نگاه بکنی ما خبر رو پوشش نمیدیم، ما یه سری اینفورمیشن داریم به آدما میدیم و تو یه روزنامه اگه تو یه روز بخونی اصلا مایندست پشتش اینه ما خبر دیروز رو داریم پوشش میدیم. دست اول ولی مال دیروز، حالا تو واقعا مثلا 2 روز دیگه اینو بخونی اتفاقی نمیفته. ولی اگه تصمیمی میخوای تو زندگیت بگیری اونه که به دردت میخوره، نه اون تیتر زیبای زرد مثلا دوست داشتنی که تو انگیجش میشی. این همونیه که داره برای من کار میکنه. باز میگم محصولم تا حد زیادی مخاطبش من بودم و آدمایی که مثل من داشتن پرهیز میکردن از دیدن خبر، از دیدن اون چیزی که سوشال مدیا باش تغذیه میکنه. یعنی ببین من خیلی به این اعتقاد دارم، دوست شنیدی میگن آدم جمع جبریه 5 تا دوستشه فلان، یا خیلی چیزای دیگه. مثلا تو رسانه هایی که دنبالشون میکنی تبدیل میشن به اون چیزایی که مثلا باورشون داری. من سعی کردم که اینو درست بچینم. خیلی هم کار سختیه. آگاهانه انتخاب کردی. دقیقاً، و خیلی آگاهانه حذف کردم انتخاب هامو. پیچیده هم بوده. منجر به این شده که مثلا چه میدونم توی حوزه های من از خانواده هیچ وقت نظر نخوام و هیچ وقت هم بهشون اطلاعات ندم که اصلا کنجکاوی براشون ایجاد شه. منجر به این شده که من یک سری از دوستای نزدیکم رو به خاطر این داستان از دست بدم، یا توی اون حوزه کاری یا توی اون حوزه‌ای که من حس می‌کنم به دردم نمیخورن ترمینیتشون کنم، یعنی نظرشون نپرسم. و برای بعضیشون خیلی ارزش قائلم. مثلا من الان یکی از اون دوستام که خیلی روی تصمیم گیری من موثره الان مهاجرت کرده. حالا مهاجرت نکرده ولی خب رفته، اونم به دلیل همین کنجکاویه و نمیدونه هنوز میخواد بمونه یا نه. و چند وقت پیش مسیج دادم گفتم ببین مثلا چی شد، چی دیدی اینا بعد از 4-5 ماه. گفت بعد تعریف کنم برات تو اینا، حالا قراره امشب برام تعریف کنه. ولی حرفم بهش این بود که نظر تو بدون که رو من خیلی تاثیر گذاره، واسه اینکه اگه من یه 4 پایه باشم تو یکی از اون پایه‌هایی که الان رفته تا برگرده من دارم لق میزنم. میدونی این آدم برای من این شکلیه و اینکه من میتونم اون 4 تا رو انتخاب کنم گوشمو نسبت به بقیه‌شون ببندم یه پوینت بزرگ بوده. این نظر دیگه هم که دارم اینه که حس میکنم مطالعه چیزهایی که آدما دوستش دارن، مثلا من خیلی زندگی نامه دوست دارم و خیلی هم فضا ملا مرشدیه، یعنی میدونی فاز یکی رو میگیرم همینطوری که الان لابلای حرفا هم میبینی، سعی میکنم اگه اون آدم زنده است که برم بشینم ببینم چی میگه. اگه آدم خدایی نکرده از دنیا رفته یا آدمی در گذشته بوده، سعی کنم فالو کنم قسمت‌های خوبش و پرهیز کنم قسمت‌های بدش. و شخصیت‌هایی رو دارم برای اینکه مثلا به نظرم اونا توی ابعاد مختلف نه لزوما کاری به تکمیل کردن این فکر کمک کردن و خوندن اونا باعث شده من آدم میان مرزی هم بشم، یعنی آدم بوردرلاینی باشم همش توی کارام، توی تصمیم گیریام، توی زندگیم، با آدمای مختلف بتونم زندگی کنم، مثلا قطبیت رو کم کنم. تو فضای کارم هم این کارو کردم. یعنی این احترام خیلی زیادی رو ایجاد میکنه برای یک فضا، برای یک فرد که تو میتونی با این وری باشی، با اون وری باشی، نمیدونم با حرف مثلا چرا، چون این به معنی سازش نیست، به معنی اینکه من انتخاب کردم که من که الان برام اون مهم نیست. من فکر کنم حتی یه نقطه قوتی هم تو شخصیتت وجود داره این موضوع رو میگی که من تا قبل این حواسم بهش نبود و اون تشنه یادگیریه. چون وقتی داری این مدلی میگی من میرم بیوگرافی حتی یه نفری که وجود نداره یا حتی هر کی هست مدل کار کردنش، نشست و برخاستش، تشنه یاد گرفتنی تا بتونی از اون دانشه تجربه زیسته که اتفاق میفته بکشونی بیاری تو زندگی خودت. دقیقاً. حس می‌زنم اوپننست هم بالا باشه به خاطر همین. آره خیلی زیاد. و اتفاقا حس می‌کنم که زندگی تکراریه به خاطر اینکه تاریخ داره خودش رو تکرار میکنه. خیلی جمله کلیشه‌ایه ولی تو میتونی بالاخره پترنایی رو پیدا بکنی که الان 9000 سال پیش و 200 سال پیش و 50 سال پیش هیچ فرقی با هم دیگه توی اون پترنا نداره. و آدم‌هایی رو پیدا کنی که خیلی خودتو باشون خوشحال بدونی. مثلا تو احتمالاً تو فیلم اینا رو پیدا میکنی. مثلا اگه سریالی رو ببینی میتونی خودتو بالاخره نزدیک به شخصیتی بدونی، مثلا اگه فیلدش با تو یکی باشه. من هر کدوم از اینا برام یه جورایی تجربه زیسته است. فیلم، سریال، کتاب، گفتگو با یه دوست. دقیقاً. چون منم دقیقاً دنبال اینم که هر موضوعی یه چیزی برای خودم بکشم بیرون. یعنی بدترین اتفاق هم که میفته مثلا چه میدونم فلان دوست نزدیک میاد میگه که چقدر بد شد، اینطوری شد، فلان شد، بعد من میگم نه اینم خوب بودا،
اینو یاد گرفتم، اینطوری شد. فکر می‌کنم اون تشنگی یاد گرفتن از خود زندگی و زندگی کردنه کمکمون میکنه خروجی‌های بهتری داشته باشیم، آدمای بهتری بشیم. ببین کلمه‌ای که من دوستش دارم مایندست و پوینت آف ویو. به مثلا دارم یه مثالی برات بزنم شاید کمک بکنه. من در اوج بدبختی‌های مالی زندگیم که دیگه از حجم استرس هنگ کرده بودم، یه بیزنسی رو انداخته بودیم که واردش نمیشم، ولی خورد به آبان 98 که اینترنت قطع شد. من دیگه خیلی خسته بودم. بعد یه روز، 2 روز، 3 روز شد، 10 روز و اینا. بعد از اینکه فکر کنم اصلا بدونم دایی در مورد چی حرف می‌زنی، پکایی که آره. بعد از اینکه باز شد من دیدم که همه چی برگشته به روال قبلی. خب ولی تو دیگه اون آدم نبودی. آره من دیگه اون آدم نبودم. یعنی من دیدم که یه سیخی فرو کرد و من پنچر شدم. طبیعتا من تنها آدمی نبودم که این اتفاق براش افتاده. خب ولی یه اتفاقی بر من افتاد که اون به پوینت آف ویو من به نظرم مرتبط بود. من به شریکم گفتم آقا ببین ما خیلی آسیب پذیر بودیم خب و خیلی ساده پنچر شدیم. واقعا این اتفاق مثلا نباید ما رو پنچر می‌کرد. بیا بریم اینو بفروشیم، عدد فروشمون هم بذاریم اندازه بدهیایی که داریم. خیالمون راحت بشه. آره من آدمش هم میشناختم. خب قرار بود ما اینوست کنه، ما رفتیم پیشنهاد اینوستمنتی که مثلا چندین برابر بود و تبدیل کردیم به فروختن اندازه عددی که با خورده بود. خب فروختیم اومدیم بیرون. همون. ببینید من این تجربه ها رو نداشتم و بعدش من این کارو 3 بار 4 بار بعدش تکرار کردم، چون اونجا توی فضای آزمایشی داشتم انجامش میدادم. هیچی من دست ندادم ولی بدهیامو صفر کردم اومدم بیرون. این یه بدبستون جالبی بود. بعد اینا توی معاملات روزمره تو زندگی غیر کاریم هم دیدم که یه چیزی رو تو چه جوری مثلا در قبال یه چیز دیگه بدی که یعنی یه مثلا چه می‌دونم یه صفری رو برای خودت بسازی، از منفی بیای تو صفر. در تکمیل حرفای قبلیم اینو بگم که این به معنی اینکه میگم بوردرلاین به معنی بی‌طرفی نیست. خب ولی به معنی اینه که تعصب هم نداشته باشی روی خیلی از چیزایی که اصلا به تو ربطی ندارن. مثلا من تو چند تا حوزه صاحب نظرم. آره مثلا تو الان بیا در مورد ویندوز و مکینتاش حرف بزنی، به خاطر اینکه من این برند رو از سالها قبل دنبالش میکردم، با دلایل علمی، غیر علمی، مارکتینگی، بیزنسی، آدماشو میشناسم، زندگی‌هاشون رو میدونم، کل در موردش مطالعه کردم، میتونم هر کسی رو در مقابل دیفیت کنم. خب ولی تو حوزه‌های دیگه که من انقدر نمیدونم اندازه مک و خودم رو خیلی توی اون کیسا شخصی استنباط میکنم، یعنی سعی میکنم اون نظرام شخصی باشه. این کمکم میکنه تو بیزنس کردن، توی ارتباط برقرار کردن، توی اینکه من دوستای متعدد و متفاوتی دارم. بعد از یه مدتی میبینم که من این آدمی که امروز روز مثلا توی 16 سالگیم توی فلان جا میشناختم، الان مدیر تولید مثلا فلان شبکه است. خب در حالی که این رودمپ رو که من نمیدونستم هیچ وقت تو اون سن. و برعکسش هم بگم این همش حاصل اتفاقات خوبه، مثلا تصمیم گیری های پرفکت علیرضا نبوده. این عالم بدبختی هم درست کرده. میدونی مثلا با یکی دعوا شده، بعد یارو مثلا از قضا رفته شده یه کسی که مثلا توی یه جای دیگه زندگی من تصمیم گیرنده بوده و آسیبشو بعدا ممکنه دیدی. آره و رفتم مجبور شدم مثلا میدونی توی فضایی بودم که یه بعد قد بودنمو حفظ می‌کردم یا برام بگم آقا ببخشید من بچه بودم و غلط کردم. میدونی و به اندازه کافی هم دردسر درست کرده برای من. این بوردرلاین بودن خیلی کمک میکنه. اینم باز من به توصیه‌ای که از دوستام دارم انجامش میدم از چندین سال پیش که آقا تو چرا انقدر هرس و جوش میخوری در مورد چیزایی که به ربط نداره، بعد اصل کارو گذاشتی زمین، اون چیزی که بعد در مورد هرس و جوش بخوری نمیخوری. حواست هست یه نکته جالبیه که قبلا در موردش صحبت کردی الان به یه نحو دیگه بهش اشاره داشتی. گفتی یه جایی به بعد آدمی شدم که همگراتر شروع کرد تجربه کردن، سراغ موضوعات مختلف رفتن و الان در مورد این صحبت کردی که رفتی سمت این که پرونده های یه ایده، یه بیزنس، هر چیزی رو موقع بستن تا حد ممکن همه پرونده هاشو ببندی. یعنی اگر مبحث مالیه یه کاری کنم که بیزنس رو که میخوام پروندهشو ببندم مسئله مالیشم بسته شه، مسئولیتیشم بسته شه، فکرم بسته شه، هر چیزی که لنگر میتونسته باشه رو جمعش کنم. گفتم به یه جایی وایسادم جلوش. اون جای چند تا چیز بود. یکیش اون جایی بود که من کارآفرینی رو با کارمندی دوباره عوض کردم. خب رفتم فیروزه. خب بعد
فیروزه نیرو نمیخواست، من اصرار داشتم برم. پیشنهادهای مدیر عاملی مقابلش داشتم، یعنی مدیر عاملی کارآموزی. اولین جا اونجا بود. دومین جا این بود که به عنوان فرد سوم، یعنی فرد بیرونی، برم توی بیزینسی اظهار نظر کنم. همین که تعریف کردی. آره. بعدیش که خیلی بزرگ بود سربازی بود. چی داشت مگه؟ سربازی برای من نقطه عطف بود. یه بار منو کل زندگی منو پاس کرد و گفت این اتفاقی نمیفته اگه تو نباشی. یعنی همچین برگشتی و همچین درسی رو بهت داد؟ آره، چون من رفتم واقعا آفیشیالی خدمت کردم و یه ماه اولش که خیلی بیچیده بود چون توی آموزشی بودم و هیچی نداشتم. بعد حس کردم که چقدر مثلا عجیب، من همش مثلا اوضاع تحت کنترلم داشتم، این دفعه اوضاع تحت کنترلم نداشتم. من اومدم بیرون، دیدم که زمانم دست خودم نیست. چیکار کنم که زنده بمونم؟ پروژه بگیرم که انجامش بده آدمای دیگه. 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا عید رسید مثلا به 10 15 تا. ما یه پروژه خیلی بزرگ گرفتیم از بانک پاسارگاد، یهو همه چی رو عوض کرد. بعد دیگه شده شرکت. خب از اونورم من از همه چیزایی که بلد بودم داشتم اونور استفاده می‌کردم. همه قدرت مذاکره‌ام آورده بودم که آقا من اینور نباید می‌بودم. به انواع اقسام دلایل، از بنیاد نخبگان و شرکت دانش بنیان و نمیدونم فلان و اینا، تا اینکه آقا من 1000 تا کار بیرون از اینجا میتونم بکنم. خب میدونم پذیرفته نیست ولی من کارامو میکنم و برای اینکه اون کارا رو بکنم سعی کردم که مذاکره کنم. مذاکره کردنم از جنس این بود که این دو تا فضای مختلفن و من باید کارامو انجام بدم. مثل دانشگاه و کار بود برام، این دفعه سربازی و کار بود. ولی خب یه پاز به من داد دیگه. میدونی من داشتم از یه تردمیلی که سالها بود روش میدویدم وایسادم و مثلا عید اون سال من تنها عیدی بود که واقعا کاری نداشتم. خب بعد برمیگشتم عقب، مثلا یه سالی نمیدونم آزمون فلان چیزو داشتم، یه سالی پروژه خوارزمی بود، یه سالی کنکور برمیدادم، اردوی نمیدونم عید بودیم، یه سال دیگه مثلا سال اولی بود که نمیدونم ما فلان چیزو رو انداخته بودیم فلان، یه سال دیگه بقچه مثلا دقیقاً. بعد دیدم که من مثلا عید رو تجربه نکرده بودم. حالا بعدش اتفاق خوبی افتاد. من تایمم که بعدش آزاد شد دیدم واقعا من 10 برابر اون کار رو تو نصف اون تایم میتونستم بکنم. 10 برابر اون کار رو که با 10 برابر شده بود تو 2 سال، تایمم نصف شده بود. من یه روز در میون میتونستم کار کنم. من اونجا به نتیجه رسیدم که اون صفت مثلا جسور بودنم که تو دستم اینجا نوشتم که یادم نره، اون همونقدر ابزار کاربردیه که یه کاری رو شروع میکنه که میتونه تمامش کنه و تو چرا ازش استفاده نمی‌کنی وقتی میدونی یه چیز غلطه؟ وقتی میدونی اگه یه روز دیرتر بری اینجا اون تجربه مثلا آینده تو داری به خطر میندازی و تو که یه عالمه تصمیم دیگه گرفته بودی و میدونستی که یه روزی بعد بری اینجا، میدونی بعد بری به درستی هم بعد این کارو بکنی. تو کارم همینطور. یعنی خیلی از این کارا رو مثلا همین که میگم واگذارش کردیم فروختیم فلان اینا، بخاطر این درست ترین تصمیم اون لحظه بود. خیلی هم کار سختی بود. میدونی مخصوصا که تو از نگاه آدما، من این مسئله بزرگی رو باش دیل کردم توی طاق 16 اتفاقا داشتم میگفتم اینو که شکست خوردن من هم مورد تقدیر آدم قرار میگرفت و این باعث شده بود که اصلا من همش به یه چیزی شناخته بشم و اون چیزه اگه نبود مثلا یه نگاه سنگینی رو از آدم‌ها حس می‌کردم. میدونی که داری چی کار می‌کنی؟ مثلا کارمند یه جایی شدی، مثلا میدونی این نگاه اینطوری بود. در حالی که نسبت به نفر بغلی من این نگاه وجود نداشت. ولی توقع و انتظار از من این بود، با اینکه من در کل نظر آدم‌ها خیلی برام اهمیت نداره. تو این کیس چون سعی می‌کنم تصمیم گیریم خوب باشه. ولی خب تاثیر می‌گرفتم به هر حال. تو اون مخصوصا تو بازی که ضعیف‌تر از قبل آدم انرژیش هم کم میشه دیگه. آره. همچین بازخورده و فیدبک اصلا من منبع تغذیه‌ام از تشویق بود. وقتی تشویقم کم میشد به این معنی بود که خب یه جای کار داری میلنگه. بعد توی این پروسه قطع کردنه من خیلی چیزا یاد گرفتم. یعنی یاد گرفتم که چجوری کلین اینستال انجام بدم، میدونی، و چی رو نگه دارم. مثلا انگار داری ویندوز عوض میکنی، چون مک عوض نمی‌کنی معمولا ولی ویندوز عوض می‌کنی، می‌دونی چی رو بعد ببری رو کلاود، چی رو بذاری همونجا بمونه. خب یا چی رو مثلا تو نصب کردی بلدش هستی ولی الان چون دوباره داری استفاده می‌کنی مثلا اینطوری که حالا هستی، حالا هر موقع خواستم دوباره نصب. می‌دونی خیلی چیزا اینطوری یاد می‌گیری. یه قسمتش هم خب
میدونی من خودم رو بچه اینترنت میدونم. یعنی من بیشتر از پدر مادرم، بیشتر از اجتماع، بیشتر از همه چیزهای دیگه من از اینترنت چیز یاد گرفتم، بیشتر از مدرسه، بیشتر از دانشگاه. منم همینطور. هر چیزی مثلا خیلی متفاوت داریم ما. چرا؟ چون تو متولد 73 4 فکر کنم خیلی زود با اینترنت درگیر شدی. اگر سوم دبستان 84 5 میشه و زود درگیرش شدی و خیلی جذابه برای من. آره خیلی جذاب. داری میگی که تو مثلا سوم دبستان اینترنت، چون منم تجربه این مدلی داشتم دیگه. منم خیلی از آدم‌هایی که الان آدمای تاثیرگذار زندگیم هستن از طریق اینترنت شناختم. خیلی از تجربیاتی که برام اتفاق افتاد به واسطه این بوده که با آدم‌های بزرگتر از خودم توی فضای آنلاین آشنا شدم. آره من همه آدم‌ها رو از طریق اینترنت میشناسم. ببین من تبلیغ مسابقه آی پلاس رو توی سایت پی سی دانلود تو بنرش دیدم. با راهنما آشنا شدم. یعنی اصلا دیگه این ترسناک ترین قسمت ماجراست. یه کرمی ولی تو وجودت بوده چون الان من نگاه میکنم میبینم این بحث اینترنت برای خیلی‌ها فراهم بوده ولی همچین دستاورده و خروجیایی نداشتن. آره بذار تیکش رو مثلا این داستان‌های موفقیت برات تعریف کنم. من یه پسرداری داشتم و دارم که خیلی هم دوستش دارم. ما فاصله هم با هم 1 ماهه. خب ما با هم دیگه بزرگ شدیم، خیلی از تجربیاتمون مشترکه تا یه سن خیلی زیادی. با این تفاوت که از یه جایی به بعد اون آتاری و پلی استیشن و کامپیوتر اینا داشت و من نداشتم. مشخصا با توی ساختمون زندگی می‌کردیم. یعنی ما مادر بزرگم 3 تا واحد داشتیم. مشخصا دلیلش هم مالی بود. شغل پدر اون در واقع آزاد بود، شغل پدر من کارمند بود. خب این تفاوت ایجاد می‌کرد. اون هرچی می‌خواست تو بلافاصله داشت تقریبا و مدل بزرگ شدن من اصلا اینطوری نبود. من بعد مثلا برای چیزی تلاش می‌کردم، بعد نه تنها من داشتم تلاش می‌کردم، بابام داشت تلاش می‌کرد و تصمیم گیری سختی بود. من اولین کامپیوتری که داشتم یه کامپیوتر آی بی ام بود که مانیتورش فیلیپس بود، اینه که زیر کیس زیر مانیتور قرار میگیره. آره. من اینو که گرفتم با میرفتم رفتم مسافرت. من خونه مام بزرگم بودم. بعد آتش این که با این کامپیوتر کار کنم، شبی که اینا برگشتنم مسافرت من کلیدو گرفتم رفتم بالا شروع کردم با کامپیوتر ور رفتم. اولین بار بود باش تنها میشدم. خب ویندوز خراب کردی؟ ویندوز هم نبود، داس بود. یا داس، آره داس بود، موس نداشت یادمه. نه کاش ویندوز خراب میکردم، کاش داس خراب میکردم. من دیدم این 2 تا دکمه داره، یک دکمه بزرگ داره که روشن خاموش میکنه، یه دکمه پشتش داشت که با انگشت خاموش روشن میشد. خب من فکر کردم بعد اونو بزنم و دیدم که روی عددیه، گذاشتم روی عدد دیگه 110 و 220. واو. کامپیوتر روشن کردم. اون شبی که پایین مهمونی بود خونه مامان بزرگم، من تنها بالا کامپیوتر منفجر کردم. مثلا من در حد چرخیدن الکترون ها در سیم فرصت استفاده کردن کامپیوتر داشتم. از اون تاریخ به بعد من خب به سرداریم کامپیوتر داشت، من میرفتم خونهشون صبح تا شب تا وقتی بیرونم میکردن. این آتش خب هی تقویت شده بود. حالا نمیخوام خیلی هم قور بزنم و دیگه شرایطم بوده. تا چند سال بعدش من اولین بار تونستم واقعا کامپیوتر داشته باشم. این بازه خب من تو کوچه بازی میکردم، با پسردایم بازی میکردم. خیلی از اون کنسولا 2 تا دسته داشت، مثلا خب اینتراکشن داشتم. کامپیوتر تنها جایی بود که مثلا مکس پین بود اون موقع، میدونی بازی‌ها رو نگاه میکردم بیشتر. اوایل هم فکر میکردم کامپیوتر برای بازی کردنه. بعد یه چیزای دیگه ازش یاد گرفته بودم. اون مغازه صحافیه اومده بود، مثلا من روزنامه دیواری که بچه‌ها با چسب و اینا درست میکردن و من با فتوشاپ بلد بودم، فتوشاپ 6. بعد من فلش رو یاد گرفتم. اون یکی چی بود؟ مدیا میکر که ادوبی خریدش با فلش مرجش کرد، اونو یاد گرفتم. بعد دیگه این ابزارا برای من شده بود اون چیزی که من باهاش میرفتم پوز میدادم. مایا رو یاد گرفتم و وارد دنیای 3D شدم. اصلا کلا زندگیم عوض شد. زیبراش رو یاد گرفتم، افتر یاد گرفتم، پریمیر یاد گرفتم، آدیشن یاد گرفتم. بعد اینا رو گذاشتم کنار، برنامه‌نویسی یاد گرفتم، دیگه خیلی چیزایی مثلا مختلف و اینا. از بازی دیگه دیسکانکت شدم، ولی اون آتشه از کامپیوتری بود که نداشتم میومد. و دیگه از یه جای به بعد من به اینترنت وصل شدم، دیگه سوالی نداشتم. گوگل رو پیدا کردم، خیلی هم دردسر درست کردم. مانیتور نگاش نکنیم، بری پشتش مثلا میتونم بعد ساعت‌ها در مورد اینکه اینترنت با من و بقیه افراد دور و برم چه
چیزی درست کرده. اصلا خیلی اتفاقات بزرگی رو من به واسطه اینترنت تجربه کردم. درونگرا بودی اون دوره؟ نه زیاد. و چجوری بیشتر دوست داشتی وقت تو بذاری تنهایی با کامپیوتر که نرم افزارا رو یاد بگیری؟ تنها نبودم. یعنی چی؟ ببین کامپیوتر با من حرف میزد. خب یعنی اونا فکر میکنن، بابام اینا فکر میکنن که مثلا من نشستم جلوی یه چیزی دارم وقتمو باش میگذرونم و تلف من کیف میکنم باش، من باش حرف میزدم. چت جی پی تی من بوده اون موقع. میدونی ریسپانس داشت به حرفای من، به کارهای من، به اقدامات من و گیم داشت. میدونی مثلا ما اون تایمی که بلاگ آوردیم بالا، من نه تنها بلاگ خودم رو آپدیت میکردم، نه تنها بقیه میخوندنش، نه تنها آدمای غریبه جز مدرسه میومدن میخوندنش، بلکه شروع کردم بلاگ فروختن. میدونی یعنی یاد میدادم، میفروختم، مسابقه بلاگ تو مدرسه برگزار کردم، مدرسه‌های دیگر رو به جون هم دیگه انداختم. میدونی من داشتم گینشو میدیدم و این خیلی چیز جذابی بود. هر بازی از زمان یه زمانی من نرو یاد گرفته بودم که الان هیچکی نمیشناستش. باش سی دی و اینا رایت میزدن و چاپ روی خود سی دی میزدن و دیگه سی دی ویندوز میفروختم، نمیدونم خیلی کارهای عجیبی. مثلا کرک میکردم یه زمانی چیزایی رو. بعد این روحیه کارآفرینیه فکر کنم از سن خیلی پایین توت بوده. آره به نظر خودم. میدونی چون هیچ جا مثلا پانیشمنتی نسبت به اشتباهاتش نداشتم، چون فیلدی بوده که اونقدرم توش مثلا تنبیه و پاداش نبوده. اینطوری بوده که خب این بچه ما هم سرش گرمه به اینا، پدر مادرن دیگه، میدونی ولش کنیم. خب مثلا همین که تو خیابون نیست مثلا خودش یه آپشنه. و اون چیزه حالا از قضا نمیدونم به خاطر شانس، به خاطر اینکه بازی منو واقعا اونقدر انگیج نمی‌کرد، شده بود یه فضای دیگه. میدونیم که من داشتم ازش یادم میگرفتم. بذار یه چیز دیگه هم بگم، اینا خیلی رو زندگی من تاثیرگذار بوده. ما یه فامیلی داشتیم که الان بیرون از ایران زندگی میکنه، از اول بیرون بود. توی اومدنش به ایران و صحبت کردن با ما وقتی که خیلی بچه بودیم، من و پسر داییمو با یه بازی به اسم پوکیمون آشنا کرد که فکر کنم میشناسیش. که پوکیمون همه بعد از پوکیمون گو میشناسن، ولی این نه من روی انیمیشنی که انیمیشنش هم خیلی جذاب بود. انیمه‌ای که داشتن که بعد همه بعد دیجیمون رو میشناسن، بعد که میگی پوکیمون میگه آها دیجیمون، بعد دیگه پوکیمون گو باعث شد که واقعا پوکیمون مشخص بشه. و نینتندویی که پشتش بود. این کنسولی داشت به اسم گیم بوی کالر که قدیمیه. دستت میگرفتی یه چیزی نوارایی میفروختن. بعد این کنسول اینطوری بود، پشتش نوار بس میشد. سوپر ماریو اینا همه به واسطه گیم بوی دیولپ شدن. گیم بوی رو ما میدیدیم، خیلی هم دوستش داشتیم. آره ما هم دوستش داشتیم. دیوونه این کنسول شده بودیم ما. بعد انیمیشن ها رو میدیدیم، اینطوری بودیم که ما چرا توش نیستیم، ما چرا اش نیستیم اون کاراکتر اصلیش. و واقعا برای ما اون دنیای واقعی بود، برای من و پسر داییم. تا اینکه مادر بزرگ من یه سفر رفت دبی و برای من و پسر داییم دو تا گیم بوی میکرو آورد که با 2 تا بازی، که بازی مشترک جفتمون پوکیمون بود، بازی اون تاکسی بود، بازی من هری پاتر بود، اون بازی دوممون که اون 2 تا انداختیم دور هم گمش هم کردیم، مثلا نمیدونیم کجاست. و جفتمون گیم بوی رو داریم، جفتمون هم همچنان مثلا هر از گاهی میریم و پوکیمون بازی میکنیم. پوکیمون اون دستگاه هم خیلی خوشگله، برای 20 سالگی سوپر ماریو، دستگاه آهنیه، رنگش برندد سوپر ماریو، اصلا چیز بی‌نظیریه، دستگاه واقعا کلکسیونیه. پوکیمون و مدلی که پوکیمون داشت با بازی‌های دیگه برام فرق داشت. می‌بینی با بازیایی که تو توی پلی استیشن توی کامپیوتر می‌کردی که تموم میشد فرق داشت. یه نقشه داشتی و یه جورایی انگار مثلا بازی ژاپنی بود دیگه. بازی برای این ساخته شده بود که یه بچه در کنار اینکه داره هورمونای انگیجمنت بازیگونش اکتیو میشه، یه چیزی هم یاد بگیره. خب این خیلی رو زندگی من تاثیر داشته، خیلی زیاد. اون مپه، اون حرکت، این که تو مثلا یه چیزایی داشتی به اسم HP، یه چیزایی داشتی نمیدونم به اسم چی، اون مثلا فلای رو یاد میگرفتی، بعد میتونستی از یه میشنی بری توی میشن دیگه، بعد این که تو یه شخصیتی بودی، بعد یه کوله پشتی داشتی، تو اون کوله پشتی یه چیزای محدودی رو میتونستی بذاری، بعد میتونستی اگه می‌خواستی یه چیزی بفروشی، یه چیزی رو بخری. میدونی من از یه جای بعد اینو یادم رفته بود تا این کنسول رو دوباره پیدا کردم، ولی بعدش کورکوپرم از اینکه این چقدر رو زندگی من تاثیر گذاشته ریخته بود. خب یه مثالش رو بزنم. من یه زمانی خیلی چپ افتاده بودم با تحصیلات آکادمیک، بعد هرچی میگفتم در مورد برعکسش به بچه‌ها اینا میدیدم که مورد پذیرش قرار میگیره،
که بچه‌ها بیاین کار کنین، نمیدونم دانشگاه چیه. بعد دیدم چه باحال این داره منبر میگیره. کلید واژه پروفسور از پوکیمون میاد. چون اونجا دقیقاً یه آدمی بود به اسم پروفسور، تو فیلمش من یاد باشه یه آدم دیوونه میوونه هم بود. یعنی یه آدمی بود که توی آزمایشگاهی بود ولی اتنتیکیت به عنوان کسی که تحصیلات آکادمیک داره نبود، آزمایش میکرد، مثلا ریکم مورتی بود یا همچین جونوری بود. ولی آدما میرفتن پیشش مثلا لنگ مینداختن. میدونی اون آدما منظورم اش بود دیگه و همه مرجعشون اون بود. این شد که اسم اون چیزا شد پروفسور اسکندری. بعد خب این تاثیرات بعضیش ناخودآگاه بود. بعد من یادم اومد که این پروفسور از کجا اومد. چقدر جالب داری. آره و خیلی چیزای عجیب تری، مثلا خود این رودمپه. یعنی من همچنان میدونم که من یه قسمتی از این بازیم، من توشم هنوز. و اصلا الان یه چیزی اشاره کرد، میگه که بازی که من توی کودکیم بازی مورد علاقه‌ام بوده، داشته میگفته تو کل پشتید یه فضای محدودی داری، اگه میخوای یه چیز جدیدی رو به دست بیاری باید یک چیزی رو بفروشی، پروندهش رو ببندی تا بتونی فضا باز کنی برای چیز جدید. دقیقاً. و الان تو صحبتات از یک جایی به بعد دقیقاً داری همینو از اول. آره داری میگی که یه بخشی از زندگیت این شده. یا مثلا اینترنت داشته نمیدونم بازی کرده بودی یا نه؟ بازیشو نکرده بودم. تو جایی داشتی مثل پوک سنتر میرفتی پوکیموناتو شارژ میکردی، اونجا یه کامپیوتری بود وصل میشدی به اینترنت. خب یا مثلا یه چیز دیگه بگم، تو پوکیمونات تو کیفت بودن تقریبا، تو اون توپای قشنگی که همه میشناسن به عنوان پوکیمون. این پوکیمونا 3 تا پوکیمون اصلی بودن که 3 تا عنصر داشتن، یا طبیعت بودن، یا اون چالیزارد بود که آتیش بود، یا آب بود که اسمش رو رفته. من بیشتر چالیزارد رو برداشتم تو این بازی. یا پیکاچو هم بود که اون شخص زرد است که خیلی معروفه و اینا. بعد تو اینکه میدونستی این پوکیمون رو اولش انتخاب میکنی تا یه جای زیادی بعد با خودت ببریش و هر کاری میکنی برای اینه که این سنش بره بالا، اسکیلای بیشتری یاد بگیره و با اون بعد این رودمپ پیچیده رو طی کنی. این برای من مدل شده با اینکه همین چیزا، همین تجربه های مختلف رو میدونم که دارم به اون عضله یاد میدم انگار، میدونی، و اون خیلی ظرفیت نامتناهی داره برای یاد گرفتن. یا مثلا یه چیز دیگه که من حسش میکنم در مورد خودم، تو یه جایی از بازی سخت میره برات جلو، خب بعد برگردی مثلا اگه تصمیم اشتباه بگیری شارژ نکنی مثلا میسوزی، نمیدونم چیز پیچیده‌ایه. اول از همه مرگ نداره، گیم اوور نداره بازیه، میدونی این خیلی چیز عجیبیه. هیچ جایی تو بر نمیگردی از اول، تو مهارتت بیشتر میشه، دیدگاهت گسترده تر میشه. دقیقاً. بعد پول داری، اگه به بازی بعد پول بدی، اگه ببری پول میگیری، میدونی همه چیش عین زندگیه، همشون گم واقعا. و توی اون بازی انگار من یه جایی از مسیرشم، از اون چند روز پیش داشتم بهش فکر میکردم که روی یه اول یک شیبی برای اون قسمت نسبتاً میشه گفت آسون، ولی نه به معنی اینکه همه چی آسونه، به معنی اینکه یه سری چیزهایی رو تو به عنوان اعتماد به نفس در خودت داری و حالا میتونی زندگی رو به صورت بزرگسالی شروع بکنی. یه جایی از بازیه که یه پیچیدگی‌هایی رو گذروندی، همه چیزا رو هم یه دور دیدی، حالا باید بری از اینا استفاده بکنی برای اینکه مثلا یه تورنمنتی رو توی اون بازی فکر می‌کنی الان توی همچین موقعیتی هستی؟ فکر می‌کنم الان اول اون شیبی هم که احتمالاً شروع این بازیه. چی تو رو به اینجا رسونده که میگی اولشم؟ مدل نگاهت به زندگی، سنت، تجربیاتت؟ نه فکر کنم همش برمیگرده به همین تاثیرگذاری. حس می‌کنم همه اون کارا رو کرده بودم که یاد بگیرم چجوری شروع کنم، یعنی هنوز شروع نکردم. مثلا دستیار این حس رو بهم میده که داری شروع میکنی، خب داری انتخاب میکنی که شروع کنی. دقیقاً. و یه قسمت داشتم پذیرشه و از زندگی آدمای دیگه اینو یاد گرفتم که تو میدونی که این یه قله است، خب حرکت میکنی میری بالاش و یه جایی توی سنی، هر کسی هم توی سن خاصی میفهمه که دیگه سرپایینیه. خب من الان میدونم که اول اون سربالاییم، امیدوارم اینطوری باشه. قلهش کجاست؟ نمیدونم، من خیلی دوست ندارم مثلا اینطوری ببینمش، دوستم یه جایگاهش رو نمیخوام بگی یا فکر میکنی سن خاصیه؟ نه چون میدونی تحقیقات چی نشون میده که نه، تحقیقات میگه که تاثیرگذارترین آدم‌ها قله‌شون 45 تا 65. انگار تا اون سن دائم دارن کسب تجربه میکنن، آزمون و خطا میکنن تا اون
تاچ نهایی رو، اون اثر انگشتی که میخوام بذارن و برن رو تو اون بازه زمانی بذارن و برن. تقریبا درسته. نمیدونم مال من کیه، نمیدونم اصلا قله داره یا نه، مال من یه تپس شاید. اوکی هم باشه، یعنی میدونی من به اینکه آب راه خودش رو پیدا میکنه اعتقاد دارم تو این مسیر. به جای اینکه اون قله رو نگاه کنی به مسیر دقت دارم. مسیر باحاله، یعنی میدونم بالاخره شیب داره، میدونی سرپاینی نیست. یا مسیرم مثلا با مسیر اون آدمی که مورد ستایش هم نیست فرق میکنه و این همش به مثلا یه سنجه هایی برای محک زدنش میده و اسم میکنم که مسیر قشنگه. اینم باز انتخاب کردم که جای قشنگی برم بالا و بقیه رو همراه کنم، یعنی تنها نباشم تو اون مسیره. خیلی کار سختی هم هست که تو هم همراه کردن از چه جنسی؟ هر جنسی، ریاستیه، مدیریتیه، رهبریه، همشون، پوپولیستیه، همراهی چه جنسی مد نظرته؟ حمایتش، کوچینگش، همتیمی بودنش، پول گرفتنش، همش. میدونی داتی در مورد مسیر. ولی اگه بخوایم بگیم رسالتت چیه انتخاب میکنی؟ رسالت شخصیم؟ آره. خیلی سخته، چون تو بعد کاری شاید بتونم بگم تاثیرگذاری و تو زندگی شخصی نمیگم تاثیرگذاری، میگم خوب زندگی کردم. من یه آدمی رو مثلا تو اون حرفایی که در مورد آدمو زدم بگم، یه آدمی رو من خیلی میشه گفت زندگیشو میپرستم، به خاطر اینکه وقتی که زندگی با این آدم آشنا شدم یه مقدار معناهای اون قله ها برام عوض شد. میدونی مثلا قله استیو جابزی، قله ولف آف وال استریتی، قله ایلان ماسکیش، اون قله‌ای که این شکلیه برای من یه نگاه دیگه ای پیدا کرد. نگاه اینو پیدا کرد که انگار تو سوار بالونی نه سوار هواپیما. خب خیلی آروم همه چی، داری از بالا همه این قله ها رو میبینی، بعد میتونی برگردی پایین و دوباره میتونی بری بالا، بعد خیلی خیلی گیمیفای شد برام. اونم آدمی بود به اسم همایون صنعتی و یه چند نفر دیگه که کنار اون آدم در اون بازه صنعتی شدن ایران توی دوره‌ای که علی نقی عالیخانی درگیر وزارت اقتصاد ایران بوده و بعدش تا زمانی که دوره تکنوکرات‌های ایران تموم میشه رضا نیازمند، میشه علی اصغر قنچی، نمیدونم آدمای این شکلی، آدمایی که ایرانو یه سری چیزایی که ما الان میبینیم رو اونا ساختن، من جمله مثلا صنایع دو حرفی ایران، مثلا تراکتورسازی تبریز، فولاد مبارکه اصفهان، ذوباهن اصفهان، شهرهایی که به واسطه اونا صنعتی شدن، آدمایی که به واسطه این صنعتی شدن رفتن سر کار، ایران شد، ایران خطوط حمل و نقل شکل گرفت. این دوره ارزشمندیه که ما یه جایی تو زندگیمون نمارش نخوندیم. من نخونده بودم. من با یه کنجکاوی افتادم تو دور خوندنش و سعی کردم اینو کاملش کنم. مهمترین فردی که شاید اونجا ازش چیزی یاد گرفتم یه فردی بود به اسم همایون صنعتی که با خانومشون شهین دخت صنعتی یه عالمه انگار چیزایی بود که من در جستجوش بودم تو کار و زندگی، این آدم همه رو با هم داشت. خب حتما این آدم هم شامل مثلا اگه دچار تعصب بشی و ازش یه پیامبر بسازی اشتباه کردی و اونم چیزای بدی داشته، مثلا یه قسمتایی داشته که من نمیخوام مثلا تو زندگیم تو اون بازی قرار بگیرم و اینا، ولی اون جواب یه سری از سوالای بیسیک زندگی من داد، با همون سوار بالون شدن و بالا رفتن و نگاه کردن و آروم بودن و اینکه تو به اندازه کافی وقت داری برای اینکه هر چیزی که فکر می‌کنی باید تغییر کنه رو تغییر بدی، به اندازه کافی آدم‌ها باید بر تو مهم باشن، احترام بهشون بذاری، بزرگشون کنی. و ببین همین که رو من تاثیر گذاشته یعنی اون آدم تاثیرگذار بوده. همین که من دارم اینو بر تو تعریف می‌کنم یعنی اون آدم رو تو هم تاثیرگذار بوده اگه نمی‌شناسیش. و شروع کردم کتاباشو خوندن، مستنداشو دیدن. عجیبم هست که اینات خیلی دم دست نیست، میدونی مثلا مستند همایون دم دست نیست، ولی مستند بانوی گل سرخ دم دسته که مستندی در مورد خانمشونه. یا مثلا کتاب از لاله زار تا فرانکلین در دسترس هست، ولی کتاب نامه‌های همایون به خواهرش در دسترس نیست که من با بدبختی پیداش کردم. و این مثلا کتاب برای من انگار مثل بایبله، میرم سراغش، من اینطوریم که ای بابا هر جاشو باز می‌کنی انگار در مورد اون قسمت فصل زندگی توه. حالا من چرا دارم اینو میگم؟ بخاطر اینکه خیلی نگاه منو عوض کرد، همین پوینت آف ویو رو عوض کرد و خیلی خیلی عوض کرد چیزی که توش بودم رو و دیل کردن با پرونده های بازم رو.
مثلا آیا من تصمیم درستی گرفتم که اینو پاس کردم رفتم فلان جا سربازی، یا اینو فروختم به فلانی در حالی که میتونست اینطوری بشه، یا از این شاخه به اون شاخه یا درس رو ادامه ندادم و الان توی جایی مثلا توی جلسه 50 بار به من گفتن مهندس و من روم نمیشه بهشون بگم به خدا من مهندس نیستم، میدونی تو این شرایط قرار بگیرم و در جواب این که آیا میارزید یا نه، جواب همه این آیا میارزید ها رو من توی اون کتاب به نظرم به دست آوردم. توی اون منظورم کتاب زندگی همایونه. خیلی آدم تاثیرگذاریه به عنوان شخصیتی که کنار همه آدمای زنده‌ای که من فرصت بهره مندی از کنارشون دارم، اون آدم یک ستاره از آدم‌هایی که از دنیا رفته. من متاسفم هستم چون نمیدونم چرا از این آدم چیزی نیست. چرا مثلا ما توی کتاب نمیبینیمش؟ چرا چه میدونم مستندش رو پخش نمیکنن؟ چرا؟ چون این آدمو زیادم داریم، ما لزومی نداره حتما یا تکنوکرات باشه یا تاثیر صنعتی بزرگی گذاشته باشه. من چند وقت اتفاقی مستندی رو دیدم به اسم من پس از مرگم، اگه اشتباه نکنم، یا اینستین اسم مختصر اون آدمه بود. در مورد یه آقایی بود که یک فردی از دوران انقلاب اسلامی ایران، معمم، که خیلی تاثیرگذار بوده، بعد بهش اتهام میزنن و نمیدونم چی کارش میکنن و تلویزیون داشت نشون میداد. من تو اتفاقی دیدم. این که من اسم این آدم رو نشنیده بودم ولی حرفاشو میشنیدم توی اون مستند، با نگاه این که من یک آدم بوردرلاینم و برام فرقی نداشت که این آدم مثلا کیه چیه یا مثلا کجا درس خونده یا چیزای دیگه، و به اقتضای زمان اونم خیلی احترام میذارم که همه اون زمان اون شکلی بودن و اتفاقی براش افتاده بود، من یاد همایون انداخت. خب بعد با دقت گوش کردم و دیدم که چه جالب، این آدمه انگار توی همون دنیایی که همایون زندگی میکرد و تو همون دنیایی که من دوست دارم زندگی کنم داشت زندگی میکرد. فقط تاپیک اون بالاش فرق میکرد، تاپیکی که دنبالش بوده. یعنی اون روزم مثلا احتمالاً بهش میگفتی آقا 50 سال دیگه مثلا همایون فکر کنم 93 فوت کرده یا نه، آره 93. میگفتی مثلا یک دستیاری هست و مثلا کامپیوتر، میگفت آقا چی داری میگی؟ ولی تو اون دوره هم میدونی، دوره‌ای که مثلا تو ایران داشت اتفاقای مهمی میافتاد، این آدم مهمی بوده. و خیلی اتفاقات دیگه، یعنی مثلا توی قسمت‌های مختلف زندگیش برای من رد پاهایی برای اینه که اگه یه روزی گم شدم، چرا قوه اون راهی که گم شدم اونجاست. و یه چیزای دیگه در مورد همین حرفایی که زدیم، مثلا این آدم از آمریکا برمیگرده ایران، در دوران جنگ خودشو در اولین فرصت در حالی که هیچ هواپیمایی به ایران نمیرسیده خودش برمیگردونه اینجا. برای اینجا خیلی کارهای بزرگی میکنه. یه روزی میره، خاطرش هست که میگه من میرم خودم معرفی کنم برای اینکه برم جنگ. یارو میگه آقا تو مثلا پیرمردی اینا، بیا همین مثلا توی این پشت وایسا، مثلا گناه داری و اینا. میگه نه من میخوام برم بجنگم و اینکه بچه‌هامو میارم. میگه خب چند تا بچه اونا رو بگو بیان. میگه مثلا من 30 خورده بچه دارم. اینا میخنده و میگه آقا تو هم خودت دیوونه‌ای، هم حرفایی داری میزنی یعنی دیوونه‌است. برو با بچه‌هات بیا. من خودتو تنها اجازه ندارم بفرستم جنگ. یارو میره و برمیگرده با یه اتوبوس بچه، چون پدر بزرگشون آقای صنعتی بزرگ یک پرورشگاه بزرگی تو کرمان داشته به اسم پرورشگاه صنعتی که هنوزم هست. میره با بچه‌های پرورشگاه میاد که یارو فکش میفته و اینا هم با هم میرن جنگ. میدونی این آدم و این مدل این داستان خیلی حرف توشه. خب خیلی خیلی اون تاثیرگذاری است، خیلی رد پاه. و چیزای دیگری رو هم به من میگه. میدونی به من میگه که این بلایی که سر من امروز اومده که من دارم تو سن 20 مثلا 6 7 سالگی با این آدم آشنا میشم و میگم شت، چرا من تو 18 سالگیم نمیشناختمش؟ چرا من اینا بدبختی کشیدم به خاطر اینکه یک کتاب میتونستم بخونم؟ و به این میرسم که چقدر مدیا تاثیرگذاره. میدونی حتی مدیومی که مثلا من درگیرش بودم، چرا هیچ وقت مثلا اون کتابی که اونجا بوده رو نخوندم؟ حتی تاثیرگذاره چقدر داره ما رو کنترل میکنه. کنترل که ببین فکر میکنم کنترل میکنه به خاطر اینکه فید میشه از کنترل کردن. میدونی تو اگه پای یه چیزی که اشتباه پول نریزی که اشتباهشو هم میفهمن، فید میشه، پولشو میگیره، تبلیغ میکنه، نمیدونم بازیهای بزرگی انجام میده. من راستش بیشتر جنبه شخصی برام داره، یعنی کلمه‌ای که برام داره حسرته. نه اینکه آقا من حالا برم لزوما همون مثلا قدرت رو
که مثلا داره ذهن من رو تو اینستاگرام مثلا تحت تاثیر قرار میده بیارم پایین که یه کار دیگه بکنم. نه، من دارم به این فکر میکنم که من چی شد که اینطوری شدم و چیکار کنم که مثلا برای بچه‌م اتفاق نیفته، نه در مورد همه. چون من ازم تاثیرگذاری‌های کوچیکه که تاثیرهای بزرگ میسازه. تو مثلا من خودم هیچ وقت اون آدمه نمیبینم که با یه دیستراپشن بزرگ وارد یک بازی بشم که تو کارم هم نمیبینم. یعنی تو کار منم نگاه بکنی همه کاری که من کردم یه جایی بوده که هیچکی توش نبوده. هیچکی. صداگرافی، بقچه، تو دستیار و اینا که اون نیو تب همه میدیدن هر روز. خب هیچکی فکر نمی‌کرده اون اورراید بشه. هیچ کس. یا نمیدونم ما یه پروداکت داریم به اسم دسته اول لایت که روی فیش پرینتر کافه ها پرینت میشه به صورت روزنامه که تو اینستاگرام و اینا دیده باشیش. اون پرینتر رو همه کافه ها دارن. خب هیچ کس فکر نمی‌کرده از تو این روزنامه بیاد بیرون، بره کنار لیوان قهوه یارو یا بره تو ویتینگ یارو بشینه، یارو باز کنه مهمترین خبرهای مهم اون روزو بخونه یا اینفورمیشن بگیره و اینو بذاره تو جیبش ببره به یکی دیگه نشون بده. یا میدونی اون نیو مدیومه برای من اینجا پوینت بوده تو همه کارام. واسه همینم حس نمی‌کنم اون تاثیر قراره تاثیر خیلی بزرگ باشه. تاثیر ممکنه یه روز خیلی بزرگ بشه ولی از جنس دیستراپشن. نرفتی اصلا سمت اینکه برای اینکه تاثیر بذارم این کارو انجام بدم. دقیقاً برای انقلاب کردن هیچ وقت کاری نکردم. و حس می‌کنم با اینکه روحیم به اینکه رقابت کنم خیلی نزدیکه و اگه توی چیزی وارد رقابت بشم سعی می‌کنم حتما برنده بشم، ولی حس می‌کنم اون آدم نیستم. یعنی خوشحال نیستم از رقابت کردن. دوست دارم آدما با من رقابت بکنن. یعنی دوست دارم که من خیلی به مثلا اقتصاد باز به اقتصاد بسته اهمیت میدم. خب یا مثلا به انحصار شاید خیلی مثلا چیز نداشته باشم. هی کوچولم به خصوصیت انسانیم ربط داره. مثلا حتی توی کارم مثلا اینطوری نیستم تو فقط بیا با من کار کن. من باید این آدمو به نتیجه برسونم که با من کار کن و این اگه من زورش هم بکنم اون دلش اینجا نیست. در مورد همه چی هست. در مورد زندگی زناشویی آدما هم هست. تو چقدر من میتونی مثلا به یارو بگی آقا الا با من زندگی کن؟ چقدر میتونی به بچت بگی آقا من این کاری که میگم درسته نه اون کاری که تو بعد یارو رو با خودت هم عقیده کنی. شاید تو اشتباه میکنی. من که گفتگو باهات سیر نمیشم، ولی چون بهت از لحاظ زمانی قول داده بودم میخوام یه جمع‌بندی کنم که ببندیم این کورنر رو. توی صحبتات در مورد این صحبت کردی که آدم‌ها کار کردن باهاشون در کنار تجربه کردن حوزه‌های مختلف، ماجراجویی برای مواجه شدن با مسائل و موضوعات مختلف کمکت کرده تا آدم خلاقتری بشی، تا بتونی ایده‌هات رو پیدا کنی، شناسایی کنی، نقطه‌های مختلف رو به هم وصل کنی و توسعهشون بدی. و از اونور برای بهتر کردن اونا، برای نتیجه بخش تر شدن اون ایده ها، از یک زمانی به بعد همه چی رو همگرا کردی. اگر تا قبلش یه قیفی بودی که همه چی رو داشتی با آتش و تشنگی وارد خودت و زندگیت میکردی، یک جایی به بعد شروع کردی حساب شده تر و با حذف کردن یک سری اتفاقات این کارا رو انجام بدی. منبع الهامت برای یاد گرفتن، مرور کردن، کار کردن با آدم هاست، دونستن در مورد گذشتهشون، زندگیشون، بیشتر دنبال اینی که مدل فکری و نظرگاهت نسبت به زندگی رو خاص خودت کنی. و فکر می‌کنم ویژنی که داری علاوه کاری ها نه شخصی اینه که بتونی تاثیرگذار بشی، تا بتونی محصولی رو خلق کنی تا توی زندگی آدم ها کمکشون کنه راحت‌تر زندگی کنن و موثرتر بشن. چیز دیگه ای میمونه؟ در مورد ویژن هنوز شک دارم، ولی یه مدت طولانی من با ویژن داشتم به جایی نمیرسیدم. خب باعث ناامیدی میشد. به این نتیجه رسیدم که من باید دریم های مختلفی داشته باشم. خب مثلا یکی از دریم های من اینه که بعد از مردنم آدم تاثیرگذاری باشم. خب من بگم که تاثیرگذار بود. چجوری اندازه‌گیریش می‌کنی؟ خیلی هم برام مهم نیست که این ور اتفاقی برام بیفته. میخوام رد پام بمونه. یعنی اون میخوای بمیری ولی نمیری. آره تقریبا. اون زندگی صحنه یکتای هنرمندی ماست رو دوست دارم.
و یکی از اون دریما و بزرگترینش شاید تاثیرگذاریه. خیلی از آدما تاثیرگذار هستن به خاطر اینکه ویژنشون تاثیرگذاری بوده، اما جاهای دیگر فراموش کردن. من فکر می‌کنم دریمای دیگه احتیاجه براش. من نمی‌خوام هیتلر بشم چون اونم تاثیرگذار بوده. دریمای دیگه مثلا مثل این که تو با خوبی ازت یاد بشه شاید یه دریمه، ولی دریم تجاری دریمی نیست که پاداش داده بشه ولی تو میتونی پشتش حفظ بکنی. یا همون مثلا ذات که پرسیدی، فکر میکنم یکی از اون دریم هاییه که تو مراقبش باشی، مراقبت کنی از اون چیزی که در درون همه از روز اول هست و همه هم به نظر من پاک سرشتن و مسیر زندگی تو مثلا مراقبش باشی. همه اینا فکر میکنم کنار هم دیگه معنی پیدا میکنه. خواستم یه دونه رو اصلاح کنم. مصاحبت با شما بر من بعد از مدت ها خیلی ارزشمند و جالب بود. قربونت برم. اگه قرار باشه صحبت این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی به کی تقدیم میکنی؟ به همه آدم هایی که ازشون امروز تونستم نام ببرم و یه آدم دیگه‌ای که نتونستم نام ببرم. علل خصوص فکر میکنم توی سالهای گذشته به پدرم و مادرم، به خاطر اینکه جور خیلی از بدبختی های من اونا کشیدن که من هنوز تو مسیر بمونم. امیدوارم اول از همه سالم و سلامت باشن. سلامت باشی. بعد عمر طولانی داشته باشن و سایه‌شون بلند باشه برات. مرسی از اینکه وقت گذاشتی. قربونتون برم. به کوزی کورنر اومدی. دست درد نکنه. امیدوارم که برنامه خیلی خیلی جالبی باشه و بهتره کنه. نه با این مهمون، با همه مهموناش. دمت گرم که تا آخر این گفتگو همراهمون بودی. همونطور که معلومه این یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. پس برای اینکه با همین فرمون پر انرژی ادامه بدیم، ازت میخوام که ما رو توی همه پلتفرم‌های دیگه‌مون هم دنبال کنی. تا کورنر بعدی حسابی مراقب خودت باش.